خب برم سراغ سورپرایز. شما سیسو نیا کن شورش. یکی دیگهش بین یه زن و شوهر رو به هم زدم که باعث طلاقشون شد. فازی میداد که من مثلا جوز بزنم رو هومن رو ساحل. روز اول اومدم گفتم ما اینجا برای پول نیومدیم، ولی ما هممون برای پول اومدیم. بدترین کار ممکن اینه. به خدا من اصلا وصلم. شما در امانتت خیانت کردی. کسی که راحت‌تر میتونست بهش آسیب بزنه اون لحظه شما بودی. خیلی صاف و صادق از روز اول باش خیلی صاف و صادق بودم. نه روزا یه چیز دیگه ای داشت، نظر دیگه ای داشت، من یه نظر دیگه. همون چیزی که اصل گفت دیوار اعتماد بین شماها ریخته. من از روز اولی که اومدم تو برنامه با شما رفتیم تو زاویه. دقیقا. فقط قصدت به نظر من خراب کردن محسن بود. از جایی شروع شد که سروش و محسن رفتن توی اتاق خزانه. چقدر کار درستی کردم. من به سروش اعتماد ندارم. من با یه ایدئولوژی تو کل این سالها زندگی کردم که دیروز تمامش عوض شد. یعنی برای شب آماده این؟ چی کارمون دارین؟ یعنی خانمان برندان زندگی و اصلا هم موضوع شده. فقط جایزه رو اصلا بازی روانی را انداختن کثیف‌ترین کار دنیاست. اینجور ورژن تکامل پیدا کرده سروش. ترسیده بزنی تو گوشت. نذاری تو گوشت جا. قشنگ دقت کنید. مورد اعتماد ترین فردی که فکر میکنید کیه؟ اون رو انتخاب کنید بیاد کنار میز شام امشب ما بشینه. سلام علیکم. سلام. خیلی خوش اومدین. به به. سلام مشکل صندلی. خیلی خوش اومدین. بفرمایید. بقیه بچه‌ها دارن آماده میشن بیان نه؟ بله. شما زرنگ‌تر از همه بودین. بله. سلام عزیزم. میگفت من بیام صندلی براتون بکشم. مرسی. سلام. چطوری؟ سلام. خیلی خوش اومدین. بفرمایید. بفهم شما. به. امیر هر شب ما رو با استایلاش سورپرایز دقیقاً. لباسشو تو اتاق دیدم. چیکار میکنه؟ من نمیدونم داری چی کار میکنی. کار خودشه. من میگم ولی قبلش با من یه مشورتی بکن چشم حتما. که حداقل منم به چشم میام به عنوان مدیر ای بابا برنامه. اختیار دارین شما که خودتون گل سرسبدی. چه زبونی هم داره. بله. متشکرم. خب یه نفرمون مونده که مورد اعتماد کسی گویا نبوده، چون باید تنها بشین الان. چیکار کنی؟ چرا بوده ولی خب چون همه ولی انتخابش نکردین. دیگه تنها سریع اول انجام شد. تعدادم سریع هم نبود همچین. من دقت کردم وقتم داشتین، خیلی هم وقت داشتین که با حوصله و دقت هم دیگر انتخاب کنید. خب اما سروش انتخاب نکرد کسی متاسفانه. تعدادمون هم فرد بود. آره ولی خب میتونست توی این جمع میشد که توی این جمع یه شخص دیگه ای جز سروش تک بیفته. من میتونم یه چیزی بگم. شما بفهم. خب من صحبت کردم تازه سحر صحبت بکنم. خب من فکر میکنم حالا البته نمیدونم شاید حالا به خاطر اتفاقای دیشب بچه‌ها یک مقدار مثلا بی‌اعتماد شدن از این حالا اتفاقی که بین محسن و سروش افتاده. چرا چی شده مگه؟ یعنی کار اشتباهی کرده؟ توی خزانه بوده و حالا شاید خب اینا با هم هماهنگ کرده بودن که خب نگن و سروش اومده اون صحبت رو کرده. ولی چون اومد مطرح کرد. آره شاید یه ذره خودت چه حسی داری از این اتفاقی که دیشب افتاد؟
ببینید واقعیت من نظریم این بود که کلا خب باید از اول میگفتن و حالا به قول مسعود و بقیه بچه‌ها من موافقم که اینکه حالا اگر هماهنگ کردن با هم دیگه و اومده مثلا پیش دستی کرده و به روزا گفته و حتی نگفته که هماهنگ نکرده بودن دیگه. نه دیگه اولش تو خزانه با هم صحبت کردن که آقا نگیم به کسی، ولی ایشون همون دیگه بدون هماهنگی اومده به روزا گفته. یه ذره این حرکتش مثلا خوشایند نبوده دیگه. قطعا بچه نظر شما چیه؟ نظر شما هم همینه؟ بگو. نه من فکر این قضیه هم میتونه باشه. من گفتم شاید من خودم همچین حسی ندارم، یعنی من بهش بی‌اعتماد نیستم. همچین حسی رو من به سروش بی‌اعتماد نیستم. چیزی نیست مثلا میگی بچه‌ها. خب میگم گفتم شاید. کاملا نه. من به شخصه اگه یه نظری نسبت به یکی داشته باشم سعی میکنم از طرف خودم حرف بزنم. سروش واسه من سفیده. اگه مثلا نظری داری یا هر چیزی یا هر کس دیگه با تو میتونی اسم ببری یا اینکه از طرف خودت این حرفو بزنی و دوست نداشتم از طرف من این حرف زده باشه که بعداً نسبت به بچهای دیگه سوء تفاهمی بازم پیش بیاد. همین. منظورم این نیست که شماها گفتید ما به سروش اعتماد نداریم. منظورم اینه که ممکنه یه سری افراد که نمیخوام اسم ببرن به سروش بی‌اعتماد شده باشن و حقم دارن. یعنی وقتی پای حرفاشون میشینم میبینم که حق دارن. به همین دلیل به سروش گفتم سروش یه کاری بکن که این قضیه رو جمعش کنی، چون من واقعا وقتی یه جاهایی در موردت صحبت میکنن که ما ناراحت شدیم از کار سروش، من جوابی برای دفاع از تو ندارم، چون حرف اونا هم منطقیه. گفتم شاید، چون من امروز با یه سری صحبت کردم، یه سری نظرشون این بود، گفتم شاید بچه‌ها نظرشون این بود. من خودم این مطلب رو پیش کشیدم اصلا که در واقع صحبتی که سحر کرد رو من خودم اول متوجه شدم، چون ما قبل از اینکه بیایم سر میز اونجا با مسعودم صحبت کردیم، ولی باز این مبنا رو نمیذارم که الان اون بی‌اعتمادی شکل گرفته. من فکر میکنم که خود سروش هم یه کوچولو شاید ناراحت باشه از این، یه کوچولو که نه خیلی ناراحته از این قضیه و اصلا از کدوم قضیه؟ از همین اتفاقی که پیش اومده، از وقتی که از خزانه اومده خیلی گوشه‌گیرتر شده. من حتی بارها ازش ولی دیشب میگفت الان خیلی وجدانم راحته. حالا میگه، ولی خب من این حسو ازش میگیرم. حتی بارها هم ازش پرسیدم که حالا بیماریشو، مریضی، سرماخوردگیشو بهونه کرد، ولی کاملا مشخصه که خودش هم چون ناراحته دوست داره یه ذره فاصله داشته باشه. شاید خودش کوچولو عذاب وجدان داره نسبت به این قضیه. باز اینا نظرات ماست. عذاب وجدان نسبت به اینکه محسن رفت نمیدونم. من صحبتی نکردم نسبت به این قضیه عذاب وجدان داشته باشه، چون خودش راضی بود. خودش مشکلی نداره. اتفاقا میگفت من انتخاب اشتباهی نکردم. آره کنار اسبت روی هم که بودیم گفت آخیش راحت شدم که گفتم، یعنی انگار بیشتر عذاب وجدان نسبت به روزا داشت. من انقدری بعد از رفتن محسن از این نمیدونم چی بگم، نامردی، بی‌معرفتی که نسبت به محسن کرده بود از بیرون، چون من سر اینجور چیزا خیلی حساسم. من معتقدم که سروش به محسن بی‌معرفتی کرده بود. گفتم اگر مثلا یک روزی مجبور به این بشم که در شرایطی قرار بگیرم که گزینه غیر از حذف نداشته باشم، تا اون روز سروش بود. منم به خاطر عذاب وجدانش بود. به من گفت من به هیچ کسی نمیگم، چون تو رو امیرحسین رو واقعا به عنوان دوستام خیلی دوست دارم. وایسادم تو بری خزانه حس منو درک کنی و من بعد خصوصی به تو بگم، به هیچ کسی دیگه شاید نمیگم. تو خیلی دیرتر از دیروز میرفتی خزانه. نمیگفت بهم دیگه، اگه میخواست بگه زودتر بهم میگفتش. دیگه اونو نمیتونم پیش بینی کنم، ولی منتظر بوده که من برم خزانه بعد به من بگه که سوء تفاهمی پیش من نبود. ولی خب جای بحث داره اینکه اگر تو دیرتر میرفتی خزانه و ما الان ساحل رو دست داده بود. آره و باید چه اتفاقی میافتاد، این هم جای بحث داره. و اینکه در آخرم باید بگم که حالا همه مبنای انتخاب ما صرفا به واسطه اعتماد نبود، بیشتر شاید شناخته هم تاثیر داشت. کی با کی بیشتر دوست شده. سلام به همه. چطوری عزیزم؟ خوبی؟ خیلی خوش اومدید. بفرمایید. بحث داغ بوده. بحث همیشه داغه. آره. دیشب داغ‌تر. چه خبر؟ همه چی خوب؟ سلامتی همه چی عالی. بله. آره صحبت دیروز بود که بچه‌ها ما خیلی روز سختی رو داشتیم، مخصوصا شما همتون خیلی استرس بهتون وارد شد. خیلی دیشب شب سختی بود واقعا، روز پرتنش و پر استرسی بود. این فضا رو فراهم کردیم که یک
ضیافت شامی داشته باشیم در کنار هم دیگه که یه خود از اون فضا، از اون تنش‌ها دور باشیم. اما تو تنها موندی امشب. بله. چرا؟ خب فکر کنم تاثیر یعنی این فکر میکنی که بچه‌ها بهت بی‌اعتماد شدن نه؟ یه عده‌شون نه، ولی خب بالاخره وقتی فرچه یه نفر تنها میمونه دیگه. خیلی مثلا فکر میکنی که مثلا بچه‌ها تو رو انتخاب نکردن که پارتنرشون بشی سر میز شام بیاد؟ خیلی پاز اهمیت نیست برام آخه. از این جمله رو هر وقت من شنیدم از اینکه برام مهم نیست، درش اتفاقات خوب نیفتاده، چون اصلا کلمه مهم نیست نمیشد. ناخواه آدم وقتی در یه جمعی شما قرار میگیری تک میفتی و یه انگشت اتهامی هم به سمتت هست که انگشت اتهام هم به نظر من کاملا درست بود. شما یه احساس بدی به دست میده و برای اینکه خودتو خالی بکنی، اونم با توجه به شخصیت سروش که اصلا کلا یهو به هم میریزه دیگه، نمیدونه چی میگه. از نظر من عادی بود. برات مهم نبود. یعنی کنار یه سریا که دیده نشم که برام خیلی بهتره، ولی حالا اونایی هم که مثلا کنار یک سریا دیده نشی یعنی خیلی چی؟ بهتره برام. حالا بازش میشه خود نمی‌کنم. باز کن. خب چرا من میخوام بدونم آخه اینجا نمیتونم بگم. 1000 تا برداشت میشه از این جمله تو. کنار یک سریا دیده نشی. نه، یکی دو نفرن توی اینجا. بله. که یعنی در کنارشون دیده نشی. آره. من اون صحبت رو به خودم گرفتم. یعنی هر کسی دیگه جای منم باشه اون روی این میز به خودش میگیره، چون گفتش که من با چند نفر اصلا حتی حاضر نیستم کنارشون دیده بشم. خب این چه حرفیه؟ همچین حسی من داد که خیلی خودشو داره بالاتر و برتر از ما میبینه و ما هر کدوم از بچه‌های سر اون میز فکر نمی‌کنم لیاقت شنیدن یه همچین حرفی رو داشتن. یعنی نه هیچ کدوممون جنایتکاریم، نه هیچ کدوممون حالا فاسقیم، نه آدمایی هستیم که در اون حدی باشیم که کسی نخواد بغلمون دیده بشه. تا اگر نمیخواد بغلمون دیده بشی، به نظر من همون اول که متوجه شدی چه کسایی توی این ریالیتی شو هستن، همون موقع باید انصراف میدادی، اصلا وارد ویلا نمیشدی. حالا اصلا هر اتفاقی هم افتاده باشه، مگه کسایی که رو اون میز هستن مثلا آدمای خیلی بدی نیستن که تو بخوای همچین حرفی بزنی؟ نهایتا توی بازی یه فکت کوچیک ازشون گرفتی، تو نمیتونی یه همچین حرفی بزنی جلوی دوربین. بچه‌ها خیلی ناراحت شده بودن از دستش و صحبت کردن، همه خیلی عصبانی بودن از کاراش، اینکه حالا دیروز اینجوری قاطی کرده، امروز دوباره اتهام زده و اینا. و منم تا یه حدودی با بچه‌ها موافقم. فکر می‌کنم خیلی آدم ریزبینیه و یه سری فیلیک‌های خاصی داره. مثلا از یه کسی یه کوچولو دلخور میشه یا یه چیز کوچولو میبینه، اونو فکر میکنه. حرفش به نظر من خیلی زشت بودش. خیلی از بچه‌ها به خودشون گرفتن. تو طول این مدت یه سری اتفاقات افتاد و بعد از بازی خیلی جدی‌تر شد. یعنی این بازی خیلی واقعا کمک بیشتری کرد به شناخت بعضیاشون. یعنی الان تو یکی دو نفر رو یه خود واضح خودت میگی، شاید من دارم اشتباه میکنم. نه، یکی دو نفر رو بیشتر دقت میکنم روشون، راجبشون بیشتر دقت میکنی. یعنی همون دیواره ترک خورده فکر کنم. آره اون دیواره که ترک خورده، ولی نسبت به یه سریا هنوز فکر میکنی چند نفرن؟ صمیمی دوست دارم بدونم. 2 نفر خیلی بهشون دقت میکنن که یکیشون رو قطع رأی حذف میدن اگر امیدی باشه، مگه خلافش رو ثابت کنن. تا دیشب اگه بود میگفتن اومد، خب ولی به خاطر یه سری حرکات مثبتی که انجام داد و من دیدم میشه مثلا یه جور دیگه بهش نگاه کرد، نمیگم، ولی خب من همچنان روی همون آدمی که از روز اول به مشکل خوردم باهاش هستم. حالا بنده خدا تو بعد از این همه اتفاقات، این همه پوان منفی، این همه کارهایی که کردی، اومدی رو میز نشستی، تازه نشه داری حمله میکنی به یه نفر دیگه. من یه رأی دارم که اون رأی حتما میدم که فلانی یک نفر بره بیرون. این واقعا یه چیزیه که باید رو در از پشت میاد میگن که ما همش باید بشینیم کنار همدیگه موضوع حل بکنیم، در رابطه با هر چیزی که هست با همدیگه صاف و صادق باشیم، ولی زمانی که موقع عملشون میشه میگن پشت سر آدم حرف بزنن، میگن نه ما یه رأی داریم که فلان جا میگیم. خب پس این چه رویه؟ صادق نیستین.
با هم دیگه صادق باشیم. جالب شد، خیلی جالب شد. تصمیم گرفتم هیچی نگم، یعنی من اصلا تو شام تصمیم گرفتم هیچ صحبتی نکنم، چون انقدر از دست این بابت روز قبل عصبانی بودم که اگر میرفتم توی صحبت راحت میتونستم، میدونم بحثمون بالا میگرفت و راحت فکر خیلی ساده با چند تا دلیل، چند تا فکت برای بچه‌ها میتونستم برایش رأی خروج رو اصلا بگیرم. خب بچه‌ها، سروش امشب تنها موند و یعنی کسی باهاش سر میز این ضیافت شاممون نیومد. من برای سروش یک سورپرایز دارم. یکی داره من. یا اول از پارتنر آوردیم براش. یه پارتنر آوردیم براش؟ نه. سروش جان، چرا انقدر نگاهاتون پر از استرس و استرابه؟ والا قلب ما رو وایسونده، هر وقت ما میز نشستیم یه رعشه‌ای به ما وارد کرد. این میز شام واقعا وفا نکرده به ما. خوب باشه خب. من فردا برای 2 نفرتون یه سورپرایز خیلی قشنگ دارم. سورپرایز نمیخوام، میکنم. اجازه بدید که میخوام سروش جان، اگه قول بدید قشنگه. سروش جان، فردا یک تور ماجراجویی و تفریحی در نظر گرفته شده، ولی ظرفیت این تور فقط 2 نفر هستن. شما میتونی یکی رو از بین بچه‌ها انتخاب کنی با خودت برن یا نه. میتونی 2 نفر از بچه‌ها رو انتخاب کنی و این گردش رو به بچه‌ها هدیه بدی یا با خودت برن گردش. درست. کدومش رو انتخاب میکنی؟ خب اولی که قطعا روزاست. خیلی خوشحال شدم از چیزی که انتخابی که بهم دادن، یه کمک بزرگ بهم کرد برای جبران کاری که کردم. و دومی نه دیگه دومی نداره. نه خودم نمیخوام برم. نمیری؟ نه اوکی، اینو بگو. پس خودت نمیری. 2 نفر رو انتخاب میکنی که به این گردش برن. بله. دومی هم فداکاری. دومی چقدر سخت شد. دومی هم سحر. و سحر رو برای این انتخاب کردم که حس کردم روزا توی این برنامه با اون از همه صمیمی‌تره. سحر و روزا، نظر لطفته. مرسی عزیزم. سروش بهتون یک تور تفریحی هدیه داد. نظرتون چیه اول روزا؟ از اینکه من قابل اعتمادشم، اولین نفر اسمم آورده، واقعا خیلی خوشحالم. خودشم میدونه من همه جا پشتش هستم و خیلی بهش اعتماد دارم. دلیل اینکه مثلا امشب الناز رو انتخاب کردم به خاطر این بود که اول حالا بچه‌ها دونه دونه انتخاب کردم و تک موندش. همینجام نبودش، گفتم که سروش واسه من خیلی سفیده و این اعتماد 2 طرفه هستش و خیلی خوشحال شدم. سحر جان، منم واقعا با حرفای روزا موافقم. حالا کلا اعتماد دارم بهش. چیز بدی واقعا توی سروش نمیبینم، یعنی آدم خوبی، حس خوبی ازش میگیرم واقعیت. حالا هرچند که دیشب باهاش کلی صحبت کردم و یه سری مثلا حالا اون عصبی شدنش و ناراحت شدنش رو درک میکنم، اما خب نباید این کارو میکرد. ولی واقعیت اینجوریه که نمیذارم پای این که بخوام قضاوتش کنم و شرایطش رو درک میکنم، ولی بهش اعتماد دارم. یعنی نمیبینم ازش چیزی که فکتایی که میاد فکتی باشه که منصفانه نباشه، مگر حالا از این به بعد خلافش بهم ثابت بشه. و به خاطر انتخابم هم حالا خودش در جریان هست. کلا همیشه هم گفتم، من گفتم روز اولم گفتم مسعود برای من صده. حالا حتی میخواستم اینم صحبت کنم که اگر میگم مسعود برای من صده اینجوری نیست که به الناز یا بقیه یا روزا اعتماد نداشته باشم. برای من روزا هم صده، الناز هم صده. مثلا ساحل شاید برای من مثلا 98 باشه، مثال میزنم، مثلا 98 باشه، ولی همتون توی لولین. ولی خب قطعا باید 1 نفر رو انتخاب کرد. الان من چند روزه دارم بهت میگم بیا با هم دیگه صحبت کنیم، بیا با هم دیگه صحبت کنیم. میگه 5 دقیقه دیگه، 10 دقیقه دیگه بلاگشو بگیره، فلانشو بگیره. بعد شب که میشین سر می صحبت میکنین میگه که من به مسعود 100% اعتماد دارم، من به فلانی 100% اعتماد دارم، ولی مثلا به هومن 98%. خب
یکم صحبت کنیم با هم دیگه که اون اعتماده پیدا بشه. بعدش هم اصلا حتی صحبت هم نکنید، یکم بشین فکر کنید که آقا هومن تمام چیزای زندگیشو نت داره میگه، بدون هیچ ابایی، بدون هیچ ترسی داره همه چیشو میگه. و چون خب آقا مسعود از نظر حالا اینکه نمیدونم یک منش و یک اباحت دیگه برای من داره، احساس میکنم که میتونه خیلی بهتر صحبت کنه، بهتر دفاع کنه، منطقی تر قضاوت کنه و منصفانه برای ما اگر قرار کاری انجام بده به این دلیل. وگرنه این اصلا اینجوری نیست که من مثلا روزا رو اعتماد ندارم. روزا هم برای من 100، الناز هم برای من 100 واقعیت. یعنی این 3 نفر و سروش برای من 100 هستن واقعیت و بقیه بچه‌ام همینطور. یعنی این فرقی نیست، ولی خب باید یک نفر رو بالاخره انتخاب کنید. این درجه بندی است دیگه، همون به اون ترتیبی که حالا مثلا مسعود چید، برای من درجه بندی اول مسعوده. یعنی پس دلایل انتخاب نشدن سروش اینها بود. آره وگرنه اصلا همتون بهش اعتماد دارید. من بهش اعتماد دارم. ببین مثلا من اصلا کسی رو انتخاب نکردم. دقیقاً ما اصلا وقت نشد که من بخوام مثلا سروش رو انتخاب بکنم یا نه. یعنی یه جوری فرد بود، خب ایشون تنها موند. خیلی نمیتونیم بگیم که حالا حتما این دلیل خاصی داشته. اصلا مسئله نیستش واقعا. نه برای شما نمیگم. به من نگاه میکنید. نه برای من دارم توضیح میدم. قبل از اینکه بیایید سوال شد در مورد این مسئله، ما داریم دلیل اونو میگیم. آره اصلا میگه که چرا اینجوری شده، میگیم نه اینجوری نیست، ما بهش اعتماد داریم. برای که برای من شفاف سازی بشه دارم بچه‌ها توضیح میدن. اوکی خیلی هم عالی. پس فردا تور تفریحی دارید شما 2 نفر. ممنونم. امیدوارم بهتون خیلی خوش بگذره. خوش به حالت. توره که مثل خزانه نیست. فکر کنم دیگه بعد از این سورپرایز قشنگی که شدین، حالا یه تور تفریحی دیگه برام تو توره برام بریم که ضیافت شاممون رو داشته باشیم. بفرمایید. متشکرم. بچه‌ها سلامتی همتون. بچه‌ها من فعلا تنهاتون میذارم. به امید دیدارتون. سلامتی. شما شب خوش. بچه‌ها سلامتی از آفت. سلامتی همه بچه‌ها. سلامتی بچه‌ها. امین سلامتی. سلامتی همه. بچه‌ها یه سوالی این وسط یه سوالی بکنم، خیلی ذهنمو درگیر کرد. اصلا شخصی نیست و اصلا همین الان به ذهنم رسیده، خیلی معذرت میخوام، ولی اگر من حذف میشدم چون تو یک کلمه اذیتت کرده بود هیچ عذاب وجدانی نداشت. نه حذف شدن من که شما باعثش شده بودین خیلی اوکی بود. خب نه ولی چون امیر حسین حذف شده تو همچنان عذاب وجدان داری. تو داشتی به خاطر عذاب وجدانت یه نفر دیگه رو حذف می‌کردی. نکردم ولی داشتی می‌کردی. ولی سوال آره دیگه من رأی ندادم بهش. خب اگر گفته نمیشد گفته نمیشد. من حتی می‌خواستم این کارو کرد. خب من اصلا دنبال این کسم کسی ازش دفاع کنه. من الان به ذهنم رسید چیزی نیستش که راجبش فکر کرده باشم. من دفاع نمی‌کنم، میگم یعنی با تو هم طرف نیستم عشقم، میخوام حرفشو بشنوم. اینکه به روزا خیلی بخواد کیر کنه، من خب خیلی روزا رو دوست دارم، اصلا مشکلی ندارم که کسی بخواد به روزا به عنوان رفیقش، حالا به هر عنوانی، به عنوان عذاب وجدان، به عنوان اینی که خودشو مسئول میدونه، حالا بخواد یه چند تا آفر بده، من با این مشکل ندارم. اما به جای اینکه بخوای پشیمون باشی، من اصلا احساس پشیمون بودن ازت نگرفتم، به جای این که مثلا یک مقدار خوددارتر باشی به خاطر اتفاقی که افتاده، تو فقط خودتو نسبت به روزا مسئول میدونی، ولی من به نظر من حق دارم که انتظارش داشتم خودتو نسبت به اتفاقی که در مورد منم افتاد مسئول بدونی. تو خودتو انقدر ذی حق و محق میدونی که همش انگشت اتهامت به این به اون و یه فضای ایجاد کنی پر از رعب و وحشت که ما همش بخوایم از خودمون دفاع کنیم. میخوام بگم تو آدم انقدر احساسی و رئوفی هستی که به خاطر اتفاقی که انقدر مجبوری در اون قرار گرفتی و امیر حسین به خاطر اجبار حذف شد، انقدر عذاب وجدان داری. خب اون فشاری هم که دیروز به من وارد شد به خاطر سوء ظنی بود که بچه‌ها فکر کردن اون کارو من کردم، درسته؟ تو ناخواسته باعث شدی اون فشار به من وارد شه. نه خب حالا شما صحبتتو بکن مجد. چرا و خودت به خودت این حقو دادی چون من یه روزی حرفی زدم و تو از اون حرف ناراحت شدی. به خاطر اون حرفی که تو ازش ناراحت شدی تو منو نمیشناختی که، با من پیشینه قبلی نذاشتی، با من رفت آمدی نداشتی که بگی به خاطر فلان فلان رفتار قبلت هم آره اون کارم کردی. خب
تو به خاطر این رفتار به خودت این اجازه رو دادی که من در مزن اتهام قرار بدی و بابت اون هیچ عذاب. من میخوام بگم اگر یک انسانی احساساتی باشه، احساسات باید در همه قسمت‌های زندگیش بهش غلبه کنه. تو نمیتونی یه جا عذاب وجدان بگیری یه جا عذاب وجدان نگیری. چرا منو محق این شرایطی که قرار گرفتم یک روز تمام حال من بد باشه میدونی؟ ولی خب من نمیگم حق امیرحسین رو من خیلی دوست دارم و تو رو خیلی خیلی دوست دارم، فقط میخوام اون منظورم رو برسونم. نه خب حرفت هر موقع تموم شد من نه بگو. آره اگر متوجه شدی. آره مرسی. اولا که نه مرسی که اینو گفتی، خب چون خیلی باحال بود. اول از اینکه مرسی که واقعا ما رو به ما هدیه دادی، خیلی هیجان انگیزه واسه. قربونت برم. اولا که برید کلی خوش بگذرونید، کلی حال کنید. باش خودت هم میومد. نه به نظر من شما دوتا برید خیلی باحال‌تره. راجع به چی می‌خواستم باهات صحبت کنم، اینکه این بازی رو که انجام دادیم. کدوم؟ همین بازیه، اینکه باید دوتا راست بگیم یه دروغ. خب اونی که انجام دادیم من یه فکتی دیدم و خودت هم دیدی. خب من می‌خوام راجع به اون بهت بگم که شاید همینو بکنیم دلیل حذف. یعنی چون تو این شرایطی که اصلا فکتی وجود نداره به نظر این چیزیه که خیلی اوکیه. وقتی که مثلا به ساحل افتاد، ساحل سومی رو همچین مسئله‌ای که من یه برادر دارم و مادر رو اومد حالت احساسی با بغض گفت و همه باور کردن. گفتم بهش گفتم چقدر خوب بازیگری میکنه. دقیقاً. و وقتی اینو اینجوری در آورد اصلا همینه. و وقتی اینو اینجوری در آورد من فهمیدم که اون گریه اون شبش واقعا فیک بوده. یعنی کامل میتونه اون شب بازی کرده باشه. و به نظر من میشه فریب بچه‌ها و یه فکت خیلی درسته که بهش رأی حذف بدیم و گفتم یا باهات راجع به صحبت کنم ببینم نظر تو چیه که برنامه برش بریزیم. ببین من اون شب منم همچین نظری داشتم واقعیت، چون که ببین من حتی احساس کردم که مثلا بهش رسوندن که تو خزانه چه اتفاقی افتاده و مثلا رأی خروج بهش دادن و دیگه الان دست و پا بزن دیگه یه کاری بکن که رأیا رو برگردونی و همین کارم کرد واقعیت. یعنی با اون فازی که از عصری هی مودشو داشت، با اون فازی که دقیقاً گرفت و گریه کرد و فاز بغض که اینا گرفت، قشنگ رأی مسئول برگردون، رأی الناز برگردون، چون ما همه می‌خواستیم بهش رأی بدیم. همه اینا رو برگردون. اما حالا توی اون سکانس و قسمت دیشب برنامه یعنی رأی گیری دیروز اوکی بود. خب چرا؟ چون که کارش اوکی نبود. منظورم که خوبه که رأی ندادیم بهش، بخاطر اینکه خب واقعیت امر این بود که شما ما فکر میکردیم که ساحل رأی داده به چیز امیرحسین، به خاطر این داشتیم بهش رأی میدادیم، رأی خروج میدادیم، فکت دیگه ای نداشتیم. ما اومدیم اینجا با فکت بریم جلو، به خاطر این داشتیم این کارو میکردیم و خوب شد که این اتفاق نیفتاد. چرا؟ چون اگر که ساحل میرفت بیرون و بعداً بچه‌ها متوجه این میشدن که شما امیرحسین رو دادین بیرون، قسمت‌های بعدتر خیلی به ضرر تو تمام میشد. مثلا من فکر نکردم. میدونی چی؟ ببین قبول کن دیگه به ضررت خیلی تمام میشه. ما یه آدمی رو الکی دادیم بیرون، شهرمون رو دادیم بیرون، شهرمون برای اون قسمت منظورمه، برای اون روز. ولی به این که مثلا آره فارغ از این که حالا ما نمیدونستیم امیرحسین رو شما دادیم بیرون و اون این حساس رو گرفت که داره میره بیرون و آمارش رو گرفته بود و میدونست، فیلم بازی کرد. میتونست فیلم باشه. آره خب قبول داری که آره ولی مثلا خب آخه دلش هم گرفت آخه اون روز میدونی از صبح کلا همه باهاش دیگه متوجه شد دیگه. مثلا دیگه من باش مثلا حرف نمیزدم، ویدیو نمیگرفتم، من خود تابلو هم کلا مثلا همه یه حالی بودم گرفت دیگه. اون سنگینی نگاه آدم‌ها رو فهمیده بود. مسعود، الناز، بقیه واسه همین فهمیده بود. خب یه ذره ناراحت کننده است. شاید مثلا واقعا اگه منم تو این شرایط قرار میگرفتم همین احساسو داشتم. خب ولی مثلا میتونه که گریه‌اش هم الکی باشه. اصلا میتونه که 100 الکیه به نظر من، چون میتونست خوش تو این شرایط دید. به نظرم همچین کاریو در آورد که برگردن رأی و موفقم شد. حالا ایام خوبه که حداقل برگردون، چون به تو بدتر میشدی، با خودت سلام میشدی. خب من به این فکر نکرده بودم. من میگم صرفا سر اتفاقی که سر میز افتاد و خواستم بچه‌ها چون تو واقعا آدم خوبی و من اینو درک کردم. هنوز خیلی متوجه نشدن. روزا هم متوجه شده که تو چه جوری. مثلا مسعود من متوجه حیفه دوست دارم الکی یهو مثلا میدونین یهو حجم رود وارد شه. اولا این که میگم من از روز اول به خاطر یه دیالوگی که داشتی
با تو رفتم توی زاویه خب و گفتم که خب من هیچ فکتی ندارم، هیچی نیست، رأی اول من ساحل. خب ولی 3 شب گذشت و هضم نشدی، یعنی من این 3 شب هیچ رأی به تو ندادم. میدونم. خب و تو تازه دیشب اومدی با من راجبه، تازه امروز صبح اومدی راجبه یه سری چیزا با من صحبت کردی. دیروز صحبت کردم با نه دیگه اون قضیه دیروز باهات صحبت خب دیروز صحبت کردی، ولی بازم من به رأی ندادم تو این مدت. پس سعی کردم که باز منطقی رفتار کنم. خب در صورتی که یه اسم تو میگفتم حذف شده بود، تمام شده رفته بود، همه صرف ساحل 1 تمام شده رفت. با اینکه تو به خاطر یک کلمه حرف من همچنان منو نسبت به من هنوز گارد داری و هی هم داری منت میذاری که من به خاطر اون حرف تو رو حذف نکردم و خب پس با این قضیه خودتو مبرا میکنی از همه چی، میگی چون تو رو حذف نکردم من به کسی بدهکار نیستم. احساس میکنم من نمیدونم توی این بازی به کسی بدهکاری داشته باشم که به خاطر یک کلمه حرفی که زدم و دلیلش هم گفتم و به مذاق اون خوش نیامده، خب بعد تصمیم گرفته که به خاطرش هم حالا ناراحت شده یا نشده منو حذف نکنه، هی همش به من بگه که من به خاطر این کاری که کردم به تو حال دادم. یعنی در واقع داره همین میگه، من رسما برگشت کنم من فداکاری کردم، خودم به چشم بقیه سیاه کردم، تو خودتو به خاطر من سیاه نکردی، تو به خاطر اینکه بقیه فهمیدن تو چه شرایطی قرار گرفتن طبق بازی تو سیاه شدی. بگیم چرا به من داشت، من وسط هیچ اشتباهی نکرده بودم. این از این قضیه دوم اینه که همه یکی از دلایلی که من به روزا گفتم این قضیه رو، احتمال دادم که من اینو به خودم گفتم زور فکر کنم، احتمال دادم که نتونه تصمیم درستی بگیره و چون شاید دلش بخواد کسی که امیرحسین رو حذف کرده حذف کنه بره به اون رأی بده و چون شک رو تو بود بیاد به تو به شما رأی بده، ببخشید میگم تو بیاد به شما رأی بده. و اومدم باهاش صحبت کردم، گفتم که ببین من خودم به نظرم این کارو کردم و حالا این از جنبه خودم که متاسفم برای ماجرا، ولی از اینجا به بعد دیدتو باز کن، اگرم شکی رو ساحل نیست، کار من بوده. خب از همینجا به بعد سناریو عوض شد دیگه، فکر از روی ساحل برداشته شد. تو میخواستی عذاب وجدان خودت نسبت برای اینکه عذاب وجدان خودت نسبت به روزا رو از دست بدی، حاضر شدی یک خانم دیگر رو به ناحق در محله حذف ببری که اگر مثلا مسعود نمیومد حرف نمیزد شما هم دوباره چیز نمی‌کردید من حذف شده بودم. من تو این مدت نه تنها به تو رأی ندادم، تو این شرایط اومدم به تو هم کمک کردم که حذف نشی. خب چون هنوز منطقم دارم سعی میکنم که منطقم بیاد بالا. خب این از این قضیه. بعد رفت جلوتر، سر میز شام شد و این سری اتفاقا افتاد و اونجا من میتونستم هنوز نگم، ولی دیدم بچه‌ها هنوز گنگن، هنوز نمیدونن چی کار کنن و بازم انگشت اتهاما امکان داره به سمت تو بره. خب ولی من دلم نمیخواست وقتی کسی فکتی نداره روت بیاد و حذفت کنه و باز هم من اومدم همه ی ماجرا رو به همه گفتم و خودم شدم بده ی داستان که محسن این آتو رو گرفت که تو چرا با من هماهنگ نکردی اومدی میگی. یعنی من خودم رو گذاشتم به جای تو توی گزینه حذف و به نظر من این فداکارانه ترین حالتیه که تو میتونی برای یه نفر انجام بدی، در صورتی که یه فکت کوچولو هم داشتم ازت. قانع شدم ولی فداکاری نیست، جبران کاری بودش که منو در شرایطش قرار دادی، چون من که بچه‌ها این فکتو نسبت به من نداشتن که من در شرایطی قرار ندادم قبل از اینکه این اتفاق قرار بیفته. نه ببین من تو در شرایطی قرار ندادم. من به عنوان یک شرکت کننده حق یک رأی دارم و میتونم یک رأی به تو بدم و تو هم میتونی یک رأی به من بدی. خب منم میتونستم خیلی دلایل شخصی رأی به تو بدم و اینکه من به تو رأی ندادم، به تو رأی ندادم، هیچ منتی سر شما نیست. منم الان منت نداشتم. نه میگی که من منتی سر کسی نمیذارم و نمیپذیرم که بگی چون من به تو رأی ندادم. نه چون این صحبتو میکنی میگم که میگی چرا یه جا احساسی عمل میکنی یه جا منطقی. اگه دقت کنی همه این ماجراهایی که الان برای تعریف کردم
همش روی منطق و اصولی پیش رفته. قانع شدم. میدونی این قضیه ذره واسه من دیگه داره ناراحت کننده میشه. تو یه سری چیزا رو راحت میبخشی، یه سری چیزا رو کردی بوت و ازش هم نمیگذری. ذره جذاب نیست این رفتار. دقت کردین امشب عسل بعد نگفت دونه دونه پاشین بیاین پیش اسب تروی؟ آره یا دو تایی چی شده؟ من گیجم نمیدونم خدا رو شکر خدا نگو الان دوباره رفت خوابید ان شاء الله گفت خدا برم بخوابم شب بخیر. پس یعنی تروی نداریم نه نداریم. الان خدا رو شکر. خیلی خب پس خدا رو شکر امشب که رأی ندیم، فردا شبم که رأی نمیدیم نخواهیم داد. شما نمیدی شاید بقیه داشته صحبتامونو کردیم دیگه سر هر کس نظر شخصی خودشو داره میگه من یه 100 دارم میخوام بهش آخه من وقتی فکت دارم چرا نباید استفاده کنم ازش و به نفع گروه هم باشه. دوست داره خب تو خواهد رأی بده بده باشه ولی خب فکت بگه درست. آخه تا کی باید همش ممتنع باشی نظری نداشته باشی؟ تو این برنامه نمیتونی همه عزیزاتو نگه داری، نهایتا میتونی چند تا رو سلکت کنی و با اونا بری جلو. اصلا این شانس رو برات نذاشتن تو این برنامه که تو همه رو نگه داری و هرچی میره جلوتر من اینو بیشتر متوجه میشم. نه به نظر من شکل درست ماجرا اینه. منم نمیگم. من تنها کسی بودم که از روز اول که همتون گفتین ما ممتنعیم من گفتم رأی میدم و تا امروز هم ندادم. خب ولی من به خاطر اینکه یکی لیوانو چپ گذاشت نمیرم رأی بدم. خب من الان از روزی که شماها رو من اصلا راجع به صحبت نمی‌کنم، راجع خودم کاری ندارم. یکی پول داره، یکی فقیره، یکی مثلا بلاگره، که اینفلوئنسر، من با اینا کاری ندارم. تو این ویلا تا وقتی کسی کار تو مخی نکرده وای به بدی به کس نداره. درسته دیگه ما اینو صحبت حزم نکنیم چون به هر حال خزانه مجبور میکنه که یک دلیل خاص و موجه این کارو بکنه. آره. قرار بکنه. آخه سروش هم داره میگه من با یک فکتی از نظر ذهن خودش این کارو میکنه، نمیگه من بی دلیل میخوام یکی رو بندازم بیرون. آره دلیل داره قطعا اگر این کارو بکنه قطعا، ولی باید بیاد دلیلشو به ما بگه اگر قراره یک روز این کارو بکنه قطعا میکنه. حالا دیگه خلاصه من نمیدونم یکی چون یه باگی بدین که من بتونم پس بزنم. من نمیتونم. من دیشب فوش دادم این باگ. نه تو 10 بار ازش عذرخواهی کردی. تو میگی فوش دادی؟ از نظر من این قضیه یا اینکه سروش عصبانی شد و این رفتار رو کرد ناخواسته فکر نیستش، به خاطر اینکه من دیشبم با محسن یه ناراحتی پیش اومد و ناراحتیم حل شد و اصلا برای من فکتی نبود که بخوام بهش رأی بدم و رأی ندادم. برای ما هر کدوم عقاید مختلفی داریم، ممکنه برای تو نباشه ولی برای یک نفر دیگه همین خودت الان داری میگی که به قول مسعود آدم باید فکر بکنه. آره دیگه همینو دارم میگم. فکر بکنین در مورد به قول ایشون کسی که لیوانو گذاشت ایور اوور. خب به نظرت الان این فکت کافی هست برای حذفش یا نه؟ چون من میخوام با توجه به همین فکتش رأی بدم. اینکه بازیگر خوبیه در شکی نیست، ولی اینکه الان بخوایم یهو حق بودم تو بازی ازش بگیریم نه. منم با هم نظرم. یعنی من دیشب خودم شخصی بودم که گفتم به ساحل رأی بدیم، دیدی که بال داشتم میزنم چون میدونستم به من رأی میده. خب چه بسا که رأیم داده باشه و مثلا خب چون تعدادش کم بوده نرفتیم بیرون. صبر کن دلیل قانع کننده پیدا می‌کنی. ولی میدونی که اگه من میگم بذار تو خزانه این کارو بکنی. خب نه اگه بره تو خزانه یا یه آفری بهش داده بشه، میدونی که یا تو تارگتش یا من. قطعا. خب اوکی ما اصلا من گفتم دیگه، ما روزی که ساحل بره تو خزانه، من به روزا هم گفتم این هم عقیده بودیم ما هم. روزی که بره تو خزانه ما باید بهش رأی بدیم. حالا البته بره خزانه بیاد بیرون ببینم عکسش چه شکلیه، متوجه میشم. ما باید بهش رأی بدیم. خب اگه این که چون آره ممکنه که چیز کنه دیگه، قشنگ ممکنه که این کارو بکنه. ما باید رأی بدیم، بچه‌های دیگه هم بهش رأی بدن. خب اگه یه روز خزانه در کار نبود چی؟ رأی بشکنه. صرفا رأی گیری ساده بود. ساحل الان چون این دیلو با هم کردیم، برای اینکه منفور هم نشه این کارو نمی‌کنم. من فهمیدم. فعلا صبر کن. عجله نکن. ولی به نظرم الان نکرده چون که ردشو میفهمید. خب اگه مثلا روز اول میزد مثلا من میرفتم تابلو بود. خب ولی الان 2 تا شده. خب یعنی الان احتمالش رو تو زیاده، رو منم زیاده و همه اینو میدونن و به خاطر این میتونه یک کدوممونو بزنه و بگه انداختن گردن. حالا اینو بهت بگم نمیتونه بزنه. میدونی چرا؟ چون که ببین الان من آدمی هم که مورد اعتمادم برای بقیه، هم اوکی هم با من. دیدی خودت دیگه، مسعود که خیلی دوستم داره، بقیه بچه‌ام همینطورن تقریبا تا جایی که من میدونم.
و منو بده بیرون. همه میدونن که بریم، من همه جا گفتم ساحل با من مشکل داره. تو چه میدونی ساحل دادی یا هومن داد؟ گوش کن. نه هومن به من رأی نمیده. خب متم همه میدونن که ساحل به من رأی میده، ممکنه رأی بده، خودشو خراب نمیکنه، چون اگه به من رأی خروج بده میدونه که مسعود رندشو میزنه. تو رندشو میزنی، روزا رندشو میزنه، نمیکنه این کارو. دو، نسبت به تو این کارو نمیکنه، باز چون که دقیقاً میدونه با تو فایت داره. همونجوری که اگه من به ساحل رأی بدم همه فرداش میفهمن که من به ساحل رأی دادم. خب نه، احتمالش هم رو من میدن دیگه. میدونی چی میگم؟ یعنی گزینه زیاده که بخوان این کارو بکنن. بستگی هم به تعدادم داره. صبر کن، گوش کن به حرفم. با اینکه الان من خودم در خطرم، اما به قول تو من گفتم به آقای کارگردانم، گفتم حداقل تعداد رأی‌ها رو بگید، مثلا بگید آقا فلانی 2 تا رأی داره، اون یکی هم 1 دونه رأی داره، ولی فلانی با رأی اکثریت بیشتر خروج پیدا میکنه که ما حداقل بفهمیم. حالا بذار شاید اجراش کنن این داستانو، خب ولی عجله نکن، چون میگم الان واقعیت برای منم تو خطر. همین چیزی که داره میگه خطر، من همش از دیروز دارم بهش فکر میکنم. ممکنه که به منم رأی بده ولی نمیکنه این کارو، نه به تو نه به من، چون یک دیل دیگه ای با هم کردیم. اگر پاشو کج بذاره به نسبت این قضیه همه میفهمن. سروش همه، مثلا امکان نداره مسعود نفهمه، روزا نفهمه، الناز نفهمه. آخه به نظر من اینایی که داری اسم میبری میگیرن روش. نه، اینایی که داری اسم میبری من همشون رو دوست دارم، ولی مثلا شاید فقط روزا رأی بده باشه ولی بقیه‌شون وسط بازی میکنه. با اینکه هم الناز خیلی گله، آخه اونم منطقی داره فکر میکنه. نه منطقی فکر میکنه ولی رأی نمیده. خب اوکی، ولی نه به ما رأی میده نه به اون رأی میده. نه به ما میده نه به اون، ولی وسط چرا فکر میکنه؟ نه الناز هم در چیزای خودشو داره، محسن سروش هم میگم مسعودم داره، فقط بیان نمیکنن. فقط قضیه اینه که من و تو بی سیاستیم، داریم هی میگیم میخوایم چیکار کنیم، اونا نمیگن. صبر کن. خب منم همین مشکل دارم دیگه، من با وسط بازی کردن مشکل دارم. باید تو تکلیفت با طرف مشخص باشه. آقا تو نمیتونی جلو بقیه تکلیف با طرف مشخص باشه. نه نمیتونی مشخص کنی، ولی میتونی از ما اینو گوشم رو عدالت بهش. آره قطع عدالته. و خب منم همینجوری میگم، حسی از روز اول میخواستم بدم بیرون، ولی خب نکردم این کارو تا ببینم که فکتی به وجود میاد یا نه، که میبینم که اومده و ولی به خاطر گریه کردن الکیش فکتی نیست که بخوای چیز کنین. در این که آره آدمیه که متفاوته و یه ذره عجیبه و کلا براش چیزی مهم نیست، شکی نیست، ولی صبر کن دلیل قانع بهتری باشه. ببین من الان از رفتن محسن ناراحت نیستم، بخاطر که خیلی فکت محکمی بود. 100 مطمئن. خب از وجدان ندارم. ببین فکت از محکمی بود. صحبتش در مورد زنا، ضعیف بودن آدما، همه اینا فکتش خیلی این بود. یعنی هم اوکیان، هیچ کس نگفت چرا به محسن رأی دادیم، چون همه موافق بودن. فقط شاید رأی ندادن که رأی نداده باشن خودشون رو سفید نشون بدن، ولی موافق بودن. خب کار درستیه به نظرت؟ نمیدونم. آخه ببین نیازی نبود. میگم با 3 رأی هم میرفت بیرون. اصلا اینو ولش کن. کار درستیه یا نه؟ من خودم هم همین کارو کردم، رأی ندادم بهش. خب این کار اشتباهی بوده. آره میتونست باشه. آره. ولی دارم میگم دلیلش انقدر قانع کننده بود که کسی جایی برای صحبت واسه کسی نداشت، کسی ازش دفاع کنه. نه اون که قطعا نمیگه. ولی اصلا متوجه صحبتم میشی. من اصلا نمیگم که کسی قراره این کارو بکنه، دارم میگم هممون با افکارهای مختلفیم. ممکنه یک نفر براش این فکت باشه، خب ممکنه هم نباشه. اون آدم شاید از نظر خودش فکت باشه. این منظورم چیه؟ برای من نیست، برای تو نیست، برای تو نیست، برای مسعود نیست. اینو دارم میگم. قطعا منطقی نیست. قطعا از نظر من فکت منطقی نیست. ولی متأسفانه با همین فکت‌های غیر منطقی ما میتونیم شانس یه نفر ازش بگیریم. اون برمیگرده به اون ذات آدمه دیگه. دارم اینو میگم. وجدان نمیگم اصلا شما قراره این کارو بکنید یا من. ببین تو این بازی مدلیه که مثلا دارم میگم عقاید آدم‌ها مختلفه هممون، ولی یه عصبیت ریزی هست در اوج آروم صحبت کردن با پرخاش به هم میپره. مدل ما خوزستانی‌ها داره، تا داد نزنیم اون یکی نمیفهمه. باید داد بزنی داد بفهمه. ببین آره دقیقاً الان داد زد فهمیدم. ساحل انقدی هنوز دلیلش قانع کننده نیست. ببین نمیخوام حالا خیلی بازش کنم، میدونم منظورت چیه، همون صحبتی که با هم کردیم اون حسه رو منم دارم.
خب خیلیای دیگه هم دارن خب ولی نمیتونیم ما اینو تو دوربین بیایم بگیم خیلیای دیگه هم دارن نگاهش نباش قربونت برم شک نکن به نظرت امروز کجا قراره بریم؟ داستانی برامون چیدن؟ نمیدونم واقعا فکر میکنم که یه تور میبرن ما رو شاید هم نمیدونم تو جزیره یعنی تو خود ویلا یه اتفاقی قراره بیفته که ما رو دارن دور میکنن یعنی ما برعکس خبر داستان نشیم. خزانه آره وای چقدر کشتم سلام صبح بخیر صبح خیر تو خودم می‌خوری تو؟ آره عمرت من درست کنیم سلام دی جی سروش هم خوشگلم قربونت برم. قهوه میخورین بچه ها؟ همه قهوه میخورن؟ من میخورم هومن دمت گرم. من هر روز از روزی که محسن رفته یه جوریم چه جوری تو؟ نمیدونم صبح که پا میشم عادت کرده بودم این پاشه آره میام. با اون سازاش آره من خیلی ازش انرژی میگرفتم خیلی بچه به کره بزنم میخوری؟ آره با کره بزن شما همتون خود نمره 20 شما مثل هیچ کسی نیستیم این مال کی بود؟ کامران اومد آره قدیمیه ولی خیلی ببین اینا هم پیر نمیشن بیبی چه کره ای زدی یعنی آره میخوام یعنی هیکل هممونو این الان با این املتی که داره ولی خوشمزه میشه اون خواهندار اولی هایده همیشه هایده من بیشتر پاپ خارجی گوش میدم مثلا سلندیونو خیلی صداشو میپسندم من از وقتی که ازدواج کردم اولین بار تو خونه خودم آشپزی کردم من انریکه ایگلسیاس رو خیلی دوست داشتم تو این 1-2 سال اخیر رفتم رو کلاسیک مثلا بتهوون باخ خفنن بعد یه مطالعه انجام دادن دیدن اینا رو گوش بدی سروش میای قهوه رو ببری؟ آره میام الان کلاسیک گوش بدی روی هوش تاثیر مثبت داره مامانت اینا تعجب کرده بودن آره نخورده بودن آره. دیگه بعد میگم من اومدم اینجا زندگیمون رو شروع کردیم بعد همه داداش متین و از فرداش میگم میشه برامون دیزی درست کنیم اسمش یادم رفت این تستلر رو درست کرده با چیز هانسیمر اونم خفنه وای چند روزم شروع کردم آشپزی کردم مثلا مامانم همیشه میگه والا واسه ما یه چایی نمی آورد الان واسه خود قرمه سبزی و قیمه و اینور بیار و اونور ببر و واسه خودت اصلا مامانا همیشه این قضیه شاکی هست چون اونجا نازکش داریم دقیقا من رومو دراز کشیدم بابا چای خب اینا برای کیاست؟ برای بچه ها درست کنم همه گفتن میخوریم دیگه خیلی خوبه. به سروش دست شما در قربان دست درد نکنه دست پختی داره خدا پدرم رو براتون حفظ کنه خدا بیامرزه از ببین مثلا غذا انقدر از بچگی دوست داشتم بابا غذا مثلا انقدر خوش دست شما درد نکنه پرتقالا رو میخوای ببر برای بچه‌ها بریم بیایم 1000 تا دردسر داریم فکر کنم اینا این بچه‌ها رو کجا بردن از این چشم آب نمیخوره به جان خودم کنم قراره کلی خوش بگذره بهشون ها من فکر کنم کلی خوش بگذره بهشون بریم خوش بگذرونی بودی من فکر نمی‌کنم اگرم انتخابی بذارن براشون آخرش میذارن حال کنن بعد بگه نه فکر نمی‌کنم مثل خزانه کاری بکنم براشون به نظر یه انتخابی میذارن آخر یه چیزی میذارن براش یه بویی برای من میاد آره. اصلا من نمیدونم دیگه یه بویی میاد برام که احساس میکنم این چیزی که به اینا آفر دادن یعنی بی دلیل نمیتونه باشه که یهو 2 نفر برن مثلا بچرخن الان نمیدونم اونا رو برای چی بردن بچه‌ها خودشون استرس داشتن یکی میخواد بره به تفریح خوشحاله آره به بچه‌ها هم گفتم اینا استرس داشتن می‌خواستن برن یه جوری هم کلا آخر میزنن حال کنن آخرش یه جوری از دماغشون در میارن مامان من مدیریت غذاش هم مثلا ببین چون جمعیت خانواده زیاد بود غذا زیاد مثلا خانواده خب مثلا خانواده پدریم و مامان خانواده مادری ما رو زیاد بودن خودتون چی؟ من یه خواهر کوچیک‌تر دارم 8 سال یه دونه بودم فکر نکنم جالب 8 سال الان داره واقعا به من خوش میگذره اینو جدی میگم
بودن به خاطر اینکه تیم کارگردانی با بچه‌ها رفتن تفریح و قطعا اونها یه داستانایی دارن. اینکه ما یه ذره سبک‌تریم امروز خیلی بهتره. من فکر می‌کنم که ماها که تو ویلایم تو تفریحیم و احساس می‌کنم که یه اتفاق قطعا میفته چون تیم اکثر بچه‌های تیم با اونا رفتن. بعد مامانم هم مثلا یه مهمونی باشه مثلا 3 تا 4 تا غذای مختلف که اصلا هیچ ربطی به هم ندارن درست میکنه، همه رو درست میکنه برای تعداد زیاد. اینا رفتن امروز برای چیز اصلا خوشحال نبودن. نه سحر خیلی خوشحال بود. ولی استرس دارم، نمیدونم، هم یه هیجان باحالی که اصلا از روزی که اومدیم اینجا هر اتفاق خوب پشتش یه داستانی داشته. من فقط به اون فکر میکنم. بودو بریم. هلو. الا سخت‌تره به هم میگه. آره عشقم دنبالش زم. پیش از یه زباله نه اون بره. یعنی یه شام آخر دیگه، سورپرایزا شام آخر میشه در نهایت. نه حالا شاید یه چیز خوب باشه. گفت میتونه خوب باشه. بابا ما تا حالا اینجا چیز خوب ندیدیم. خداییش دیروز همش خوب بود. نه خوش میگذره ولی میگم در نهایت یه چیزیه که تو رو ناراحت میکنه. ببین داستان دیروز اسهل خانم اومد گفتش که حالا هر کی میدونست که بالاخره یک نفر اضاف میاد توی این داستان. شمرده بوده. اصلا دقیقا برای همین گفت. دقیقا اومد گفتش که به کسی که اعتماد دارید بگین که حالا پارتنرتون بشه برای شام. خب سحر بدون هیچ چیزی سری گفت مسعود. دقیقا همش هم داره میگه مسعود. خب منم همون موقع گفتم مسعود بعدش. آره من اوکی نه خود بخوام خب میگم اینجا در نهایت خب یعنی من به این رسیدم اینکه یه نفری یا گروهی انتخاب بشه یا گروهی حتی تصادفی طرد بشه یه آفر براشه. آره یعنی یه چیزی، یعنی من همون موقع که اونجا تنها افتادم فهمیدم یه آفری هست. آره یه آفر به تو دادن بعدش که حالا میتونی انتخاب کنی. الان 100% اونجا حرف در مورد رفتنمون. چرا اینا رفتن؟ چرا اینجوری؟ همون دیشب سرمون دیدی بحث و در داستان که چرا ما رو انتخاب نکرد. تا کی میخوای عذاب وجدانت رو روزا رو داشته باشی مثلا روزا رو انتخاب کنی؟ از دیدگاه تو اون 2 نفر چی بودن و این 2 نفر که میرن از دیدگاه اون 2 تا تو چه اتفاقی برات میفته؟ منم منظورم اوکی؟ یعنی بازی شماست. یه بار دیگه آخرش میگی من متوجه. آخرش تموم حواسم پرت دیر اومد. تو چرا عقبی؟ تو چرا همیشه 5 دقیقه عقبی؟ من نمیتونم 2 تا کارو همزمان کنم. آخه یه کار بود این. خانوما هر میخواد وسیلا رو ببرید. من داشتم هم به تو گوش میدادم هم فکر میکردم. خب میگم 5 دقیقه فکرت عقبه. خب اونجا هم همین بود. اونجا پلیس بده. خب من میتونم روی یه چی فکر کنم. بس من بیام بشینم. قهوه‌مو بخورم. کاملا تک‌بودیم. بیا همین اینا رو که یاردنجی اولا بلیر میریم. همین دیگه. یعنی خب نه نفهمیدم که میگم بگو دیوردی. شما نسبت به اون انتخابی که کردین 2 نفر رو انتخاب کردی که برن تفریح، این بازی الان مال شماست. اعتماد تو به اونا و اون 2 نفر به تو. خب آخه چه اتفاقی من ممکنه؟ متوجه منظورت نمیشم. میونه کلمتون چون من اینجا نشستم راجع به چی دارین صحبت می‌کنین؟ در مورد دیروز هر کم یه پارتنر انتخاب بکنه تهش یکی اضافه یه نفر میمونه. آفری که به اون یه نفر میدن میخواست ببینه که اعتماد چجوریه. به تو 3 روزه آدم چقدر میتونه به هم دیگه اعتماد کنه؟ چقدر میتونه؟ یه ذره این قضیه اعتمادی که داریم راجعش حرف می‌زنیم چون از روز اول خودمون ساختیمش. آره. اینا بابت این موضوع هی میخوان ما رو به چالش بکشن. خب ببین آخه اعتماد نباشه خیلی بدتره. ما نسبت به حرفایی که داریم میزنیم، یعنی نسبت به اون رازایی که گفتیم، نسبت به حرفایی که دیروز توی اون 3 تا سوال بود که حالا 2 تاش درست باشه 1 دروغ باشه، نسبت به این چیزایی که الان ما داریم با همدیگه شیر میکنیم چقدر میتونیم به همدیگه اعتماد کنیم. متوجهی چه هم بهت میگم؟ آره خودت تو مثلا فکر میکنی که من چرا ساحل رو انتخاب کردم، با اینکه دلیلش رو سر میز گفتم ولی به نظر تو دلیل دیگه هم داره یا نه؟
یه بار دیگه دلیلشو بگو، من یادم نیست. دلیلش برگشتم گفتم سروش خیلی خوبی. بابا من به خدا یه کار نداره، میتونم حواسش بکنم، یا نداره. فکر کنم بچه‌ها یا یواش گوش بدم. یواش توضیح بدین. ببین من برگشتم گفتم من چرا ساحل رو انتخاب کردم. یکی از دلایلش این بود که خب من و ساحل با هم آشنا شده بودیم و با هم ارتباط خوبی گرفتیم، دوست بودیم. دلیل دوم این که من اومدم یه ضربه بهش زدم از نظر احساسی، اون اعتماد داشت به من ولی من می‌خواستم حذفش بکنم و اینو کلا باهاش صحبت کرده بودم. حالا یه جوری مثلا دلجویی از دلش در بیاد، ولی نه یه دلیل دیگه هم داره. دلیل دیگه ای که حالا نگفتم یا شاید حس نزنی اینه که ساحل از اول میگه که آقا هیچ تضمینی وجود نداره، من ممکنه که کسی هم حذف کنم حذف نکنم. یعنی هیچ کسی باز اون اعتماد 100% رو به کسی که این حرفو میزنه نخواهد داشت. ولی برای یعنی من اگه حرف این باشه که من کسی رو حذف نمی‌کنم شما اعتماد 100 می‌کنید، ولی اگه بگه که من یکی رو حذف می‌کنم شما اعتماد 100 ندارید. نه ناخودآگاه تو وقتی که یه نفر این حس اعتماد بهت میده ناخودآگاه یه کوچولو مثلا بهش مطمئن‌تر میشی. بعد دیگه به نظر من حداقل من اینطوریم که اصلا به حرف بچه‌ها توجه نمی‌کنم، واقعا کاملا بر اساس رفتارشون قضاوت می‌کنم، اکتشون، کارایی که میکنن، حتی همین که مثلا تو الان رفتی چای و قهوه مثلا پرتقال و قهوه آوردی برای همه آوردی، این میشه شخصیت تو که میگی آقا من یه کار گروهی رو دوست دارم انجام بدم، من تکخور نیستم. خب اینم میتونه نشونه یه چیز باشه، ولی میتونه باشه. آره، ولی مثلا چی تو حرفاش نمیگه من رأی نمیدم. امیررضا خداییش خب الان منو یه لحظه اینه دیگه، یه لحظه تو الان 100% به من اعتماد داری؟ نه به نظر من هر صدی یه صفری داره بیشتر از این. آفرین. نه بریم بیرون. بیا باید کمک کنم. بریم بیرون. چیزی من دستی بردی؟ کنم. حالا هم بریم ببینیم چی میشه. امروز اوقاتمون رو تلخ نکنیم، بریم چند ساعتی خود اشغال کنیم، برگردیم مطمئنم یه چالشی داریم. وای سهر اینجوری نگاه کن. بیا بریم بودو. دلم قش رفت. نه اونا که رو کشتی میندازیم پرواز میکنن الان اومدن رو آب، اینا همونا ما خیلی بلد نیستن. من نمی پرواز فکر نمی‌کنم. نه اونا مرغ دریایی هم ببخش. سهر اینجا نون هست، بیا برداریم ببریم میان. نون بیار. وای چه رمانتیک. خیلی رمانتیکه واقعا. جای بچه‌ها خدایی خالیه. سلام خالی جان. نزدیک نمیان نازشون کنی؟ واقعا چه آرامش خوبیه. سروش چیه دستا. واقعا ولی خب اتفاقا دل خیلی بزرگی داره. خیلی ولی خودش همچین آبشنی از خودش گرفت داد به انقدر حالش بد بود به نظرم خودش اگه میومد حالش بهتر میشد. آخه من واقعا خیلی دوست دارم سروشو، خیلی بچه گلیه همشون. یه سری آدما تو این برنامه به تفکر من نزدیکترن به هر دلیلی. خب مثلا سحر به تفکر من نزدیکتره. چرا؟ چون که هم سعی میکنه که به نفع گروه کار کنه و هم وسط بازی نمیکنه. مثلا من مشکلی که با مسعود دارم اینه که وسط یعنی تو الان داری به من میگی که من با گروه بازی نمیکنم، من دارم به خودم میگم. نه اصلا نمیذارید من حرفمو تموم کنم. خب بذار اجازه حرفی زدی سروش، ما به خودمون گرفتیم. اجازه بدید حرفم تموم شه. شما حرف میزنید میگه من حرف میزنم. بذارید من حرفم تموم شه. بعد مثلا برای من یکی اینه که آقا طرف عادل باشه، به نفع گروه کار کنه که مسعود داره، سحر داره. از نظر من خب چرا من ندارم؟ میشه به من بگی؟ خب بابا چرا نمیذاری من حرفمو تمام کنم؟ من یادم زنبوره چی میگه؟
مثلا مسعود داره، سحر داره، به نظر من الناز میتونه داشته باشه، به نظر من امیررضا میتونه داشته باشه و حتی به نظرم روزا میتونه داشته باشه. خب این چیزی بوده که من دیدم از این. و از شما هنوز خب نه ندیدم هنوز، واقعیت ندیدم. بابا بذاری کلامش کامل. این چیزی بوده که من ندیدم هنوز خلافشو. خب من در عقیده خودم رو رک و راست میگم دیگه. بعد راجع به چرایی صحبت میکنیم. و تو این آدم هایی که الان اسپردم یه سری فاکتور دیگه بر من وجود داره. مثلا اینکه آقا من دلم نمیخواد کسی وسط بازی کنه. یعنی یا باید تکلیفتو مشخص کنی که آقا اصلا مگه من نمیدونم اومدیم مگه مهمونی، خب درسته ما نون و نمک میخوریم، رفیقیم، همه با هم اوکی، من قبول دارم اینا رو، ولی مگه میشه تو به هیچ کسی زنی نداشته باشی با اینکه خیلی کارا و اکتا رو داری میبینی و راجع اون حرفی نزنی؟ مثلا مسعود سعی میکنه که جمع و حفظ کنه، سعی میکنه آرامش برقرار کنه و من احترام میذارم به تصمیمش ها، ولی من ندیدم تا حالا بگه مثلا این حتی به خودم، خب یعنی با خودم صحبت کرده، مثلا گفته شاید مثلا این فاکتور رو تو داشتم یا اینجوری کردم یا اونجوری کردم، ولی زن مستقیم نسبت به کسی من ازش ندیدم. به خاطر همین من نمیتونم خیلی چون میگم سبک فکری منه. درسته. خب من یه سری آدما رو میفهمم، یه سری آدما رو نمیفهمم، یعنی متوجهشون نمیشم. مثلا من متوجه تو نمیشم و یه سری فکت‌ها ازت گرفته بودم، ولی مثلا من اون شب اونجا عصبانی شدم، دیشب پریشب بود. آره نباید خودشو کنترلش از دست بده. من خودم هم همین شکلی هم یه وقتایی دیگه و این بده واقعا. کاش که این فرصت رو به ما هم بدن، یکی رو انتخاب کنیم سروش رو بفرستیم بیاد بیرون. چون من واقعا خیلی فشار روم بود، الان اصلا اینکه تخلیه شدم. اون روزی که رفت تو خزانه واسه اون تصمیمی که گرفته بود قشنگ داغون بود سروش، معلوم بود. آره هی تو کلنجا بود. به من اصلا واقعیت اصلا به من اول گفت و گفتم بگو به روزا، یعنی این شکلی بود که من اصلا موندم همینجوری. کلافه بود که میدونی بهت بگه. میگم گریه کرد، داشت به من میگفت نه اصلا وجدان داشت دیگه. بی مرد بخواد گریه کنه واسش خیلی سخته. ما دختر خیلی راحت تر گریه میکنیم. مثلا جیگرم کباب شد وقتی. به همین دلیل به نظر من اتفاقا بدجنسی نبود که گفت، چون اگر نمیگفت ما ساحل رو میدادیم بیرون. پس خوب کرد که گفت. عصبانی شدم بعد از حذف اون بزرگوار و رفته بودم یه جا، هیچکی سراغ من نیومد جز تو و این خیلی برای من قابل احترامه. یعنی همین تفکر من نسبت به تو خیلی عوض کرد. من تا اون روز شاید خیلی به تو زن داشتم، ولی اونجا گفتم که خب ببین مثلا تو ارتباطی که با خیلی از بچه‌ها گرفتی، مثلا با سحر گرفتی، با مسعود گرفتی یا با کسایی که نزدیک‌ترن گرفتی نسبت به خودت، اونا نیومدن ولی هومن اومد. خب و این خیلی برای من اوکیه. قضیه که داره میره جلو اینه که ما با هم به یه سری چالش برمیخوریم، به یه سری انتخابا برمیخوریم و خواهش میکنم ازتون اوکی. منم میگم من خودم روز اول واقعا اصلا خودم حمایت کردم از این داستان که همه با هم بمونیم، همه با هم اوکی باشیم، جایزه رو تقسیم کنیم و هنوزم سر حرفم هستم. یعنی من 3 شبه میخوام رای بدم ساحل بره بیرون از نظر احساسی، خب چون پیوند انرژی که بعد مثلا شکل میگرفته نگرفته، خب ولی دلیل منطقی ندارم و تا وقتی هم که نداشته باشم انجام بدم یاد بگیرن و وقتی که الان دیگه بعد 4 روز تکرار شدن این جمله دارم از عکس العمل احساسی نشون میدم. حالا لازمی تو هر جمله یه بار بگی. بذار صحبتشون تمام کنم. احساساتم میره تحریک میشه واقعا. حتی جایی که نظر داشت در حال نظر دادن بودن، من نمیدونم چرا بقیه فکر میکنن که چون من بگو بخندم، چون مثلا نمیدونم کول رفتار میکنم، دوست دارم همش فضا آروم و شاد و خندون باشه، خب پس من زیاد مهم نیست حرف زدنم، نظر دادنم مثلا اهمیتی نداره. بعد یه کسی که کلا سکوته بهش حق میدن که یه وقتی صحبت کنه، ولی منی که مثلا حالا شوخی میکنم چون در حالت نرمال باهاشون شوخی میکنم، پس اصلا اجازه ندارم در حالت جدی صحبت کنم. این که خیلی تو مخ منه. و تا وقتی که من فکتی برایشون نداشته باشم رأی نخواهم داد بهشون. مثل این 3 شبی که گذشت و رأی ندادم. برای بقیه بچه‌ام همینه. ولی من نمیتونم بیام اینجا بشینم و کنار همتون و بگم که آقا
من مشکلی ندارم با هیچ کدومتون، من رأی نمیدم، من دلم میخواد همه اینجا تو صلح بشینیم، راجع به هوا، راجع به اینکه مثلا چقدر اینجا خوش میگذره و راجع به چیزای اینطوری صحبت کنیم. نه، ما میتونیم رفاقتی خارج از اینجا داشته باشیم و اینجا در قالب منطق، در قالب حالت درستش، در قالب یه شو تلویزیونی، یه شو یوتیوبی بشینیم همه چی رو به چالش بکشیم. درست. من اصلا مشکلمو با تو میگم، ریاکت تو رو میبینم، یه چی یاد میگیرم. درسته و من میگم که جلوی این مسئله رو نبندیم. مثلا من مسعود خیلی دوستش دارم، خیلی قبولش دارم و آدم 100 مورد اعتماد منه. کسی که اونجا اول از همه گفتم من میخوام با مسعود باشم، مثلا من میخوام با مسعود یه جا بشینم، ولی من مشکل دارم با وسط بازی کردنش. من که به کسی تارگت نمیزنه، یعنی مشکلی به وجود نمیاد اصلا و من خیلی این راهو نیستم، چون اینجا رئال یعنی تو هم بد داری هم خوب داری، تو خراب میکنی درست میکنی. آدمی ما نداریم که کار اشتباه انجام نده، آدمی نداریم که همیشه خوب باشه و اینی که این فرمونی که دارید پیش میرید بیشتر منو میترسونه، چون که هیچ مشکلی نداره. من دیشب دقیقا همینو گفتم. داستان این میزه چیه؟ ببینیم چه سورپرایزی برامون دارن. میز رویایی. وای فکر کنم قراره بریم سوار شیم. بله. من یه آدمیم که خودمم اصلا نقش بازی نمیکنم. یه کسی که ناراحت باشه کیر میکنم، میرم کنارش، اصلا چیزی که میخورم شیر میکنم. تو صحبتام گفتم، تو رازم گفتم، دیروز در مورد خودم گفتم من این مدلیم. اوکی؟ هیچ کدومتونم هنوز چیز بدی از من ندیدین، نه توهینی به کسی کردم، نه پشت سر کسی حرف زدم. تمام ویدیو و فلان و اینا هست. دقیقا خوبیت به چشم اومده. اوکی، اینا رو خب میخوام خودتو الان جای من بذاری. منی که هیچ کاری نکردم، نه با کسی تیمم، نه با همه رفیقم اینجا. حالا من بیام، شما بیای جای من با اون اخلاق خودت، بیای نگاه کنی سروش روز اول رفته تو خزانه، شب امیرحسین رفت بیرون. بعدش از روزی که رفتی اون تو داری میگی که میخوام یه دونه فرداش محسن هست شد. نه، از همون فرداش گفتی من یه رأی دارم که میخوام ساحل رو بیرون کنم. اوکی؟ این دوتا، این چیزایی که داری میگی، چیزایی که خودت آخه نتیجهش مهمه. خب اجازه بده. نتیجهش مهمه. خب نه الان کار به نتیجه من نگاه الان تو منت میذاری به ما رأی نمیدی. ساحل دارم صحبت میکنم، یه لحظه اجازه بده. ببخشید میتونستم ولی ساحل رو حذف نکردم. میبینید که هنوز اینجا نشسته. وای میخوای صبح به صبح پاشم برات با گل شیرینی بیام دم اتاقت ازت تشکر کنم. مرسی سروش جان، خدا خیرت بده، دستت درد نکنه منو حذف نکردی. نه که من نمیتونستم تو رو حذف کنم، نمیتونستم تک تک بچه‌ها رو حذف کنم، چون خوشم نمیاد، چون به نظرم اون یکی قدش بلنده، اون یکی استایلش نامناسبه، اون یکی تو که اصلا تعادل کنترل خشمی نداری و آدمو به سرحد، یه بازی روانی را میندازی که آدمو به سرحد جنون میرسونی. من شما صحبت کردی هیچی نگفتم. الان بهت گفتم تو خودت بذار جای من، با اون اخلاق خودت بذار جای من یا جای بقیه. این چیزی که ما از تو دیدیم، تو روز اول امیرحسین رو بیرون کردی با تصمیمت با محسن. روز دوم اومدی به من گفتی که میخوام ساحل رو بیرون کنم، یه دونه برگ برنده دارم که میخوام بیرونش کنم. شبش محسن رو بیرون کردی، خودتو بیرون کردی. دقیقاً. و روی میز اون برخوردو کردی، جلو بقیه، جلو دوربین فحاشی کردی. فرداش اومدی دوباره صبحش عصبی بودی، دوباره گفتم چته، اومدم جلو تمرین کردم فلان کردم. اوکی، دوباره بعد از ظهرش گفتی که معذرت میخوام، من از همه معذرت میخوام. گفتیم اوکی، ما که اوکییم، داریم بازی میکنیم. شبش دوباره اومدی سر میز
من خدا شاهده تو رفتی کنار عسل ایستادی استرس گرفتم، گفتم آخ میخواد بره بیرون. یه حال بدی بهم دست داد. دست خودم نیست، من آدم احساساتی ام. رفتی اونجا ایستادی حالم بد شد. ولی بعد که بهت یه پوینت دادن گفتن که یه حال آفر داری تو، توی آفرت باز اومدی یه بی احترامی کردی به همه. چرا به همه؟ گفتی که من کنار اون دو نفر توی این جمع هست که من کنارش حتی حاضر نیستم وایسم. گفتم من دلم نمیخواد تو یه قاب کنار اون آدم دیده شم. خب آقا عقیدمه. اوکی یه لحظه من سوارم صبح اوکی دارم همینه میگم. آدم اسم نبردم. نبردی ولی من به خودم گرفتم. خب اشتباه کردی. همه گرفتن. تو به خودت نگرفتی؟ من اسمی نبردم. من فقط توی جمع 6 نفره من 2 نفر نمیخوام. هر کسی به خودش میگیره. بچه‌ها من دارم صحبت میکنم اجازه بدید. اگر تو آدمی هستی طبق گفته دیشبت که جوری که صبح حرف زدی متوجه شدم 100 با منی. من که دیشب متوجه شدم با منی، ولی صبح متوجه شدم 100 با منی. حاضر نیستی با من توی کادر قرار بگیری. من حتی حاضر نیستم با تو سر یه میز بشینم و ترجیح میدم اون نون و نمکی که تا الان با تو خوردم حفظ بشه و دیگه بهش اضافه نشه. اصلا به هیچ عنوان حاضر نیستم که با تو هیچ مراوده‌ای داشته باشم. اصلا در شأن من نیست با آدمی که اینقدر دغل‌بازه من بخوام مراوده داشته باشم. اوکی. شما هیچی از من ندیدی. من الان گفتم تو خودتو بذار جای من. اگه تو جای من بودی، اسمت هومن بود، با افکار سروش یه همچین چیزهایی از سروش میدیدی، چی کار میکردی؟ خب الان بگم. بگو. من اگر یه آدمی مثل خودم با همه این اتفاقات میافتاد میگفتم دمش گرم، چون خود واقعیشه. خراب میکنه میسازه، خراب میکنه میسازه، خراب میکنه میسازه. من مشکلم با همتون همینه. شماها میخواید خوب مطلق باشید که نمیشه، نیستی. شماها بدی دارید که نشون نمیدید. ما مشکل داشتین که من گفتم من خوب مطلق نیستم. اصل فکتتون رو من به خاطر همینه. بعد الان از بر روز 4 و 5 همه شدن ما اینطوری نیستیم، شماها اینطورید. بعد فکتت هنوز همچنان پای اون سر روی من. نه من یه فکت دیگه ای داشتم، یعنی الان دارم که با مسعود دیشب راجبش صحبت کردم. گفتم به جلوش. آره و گفتم که امروز هم دلم میخواد باهات صحبت کنم راجب این ماجرا که ببینم چه توضیحی داری راجب این ماجرا بدی. حالا اگه دوست داشتی، اگر دوست نداشتی که هیچی. الان بخوای تو جمع. ولی آره میتونم بگم. سر بازی که دیروز اتفاق افتاد و این مربوط به همون شام دیشبه که داشتیم حرف میزدیم و گفتم که من یه چیزی دیدم از این بازی که یه چیز دستگیرم شد، یه فکتی دستگیرم شد. وقتی که قضیه رسید به ساحل و دروغ سومش رو گفتش که من یه برادری داشتم که مثلا مرده و اینا. خب این به نظرم خیلی چیز احساسیه و وقتی که تونست با بغض کردنش فریب بده همه رو. قبلش حقیقت در مورد فوت نه اجازه نمیدم، چون هیچ کس اینجا من اجازه نمیده. از سر این میز نشستم تا میام حرف بزنم و میگن نگو. چرا نگم؟ بله من بغض میکنم. من قبلش داشتم در مورد پدرم صحبت میکردم. وقتی بغض هنوز تو گلوی منه و اون لحظه یه خاطر اینجوری به ذهن من رسید که بگمش، همچنان بغض داشتم. من داشتم در مورد اصلا خودم دفاع نمیکنم، ولی شما حق نداری که بیای یه همچین چیزایی رو میدونی همش تو روز اول که اومدی محکوم داری میکنی منو. خب چون خودت فکت دادی. ببین من همین دارم خوب کاری میکنم به نظر من تو سر تا پات باگه بابا. باشه تو خوبی، دمت گرم. برادر من آقا عزیز، شبش من بهت میگم 24 ساعت حرف نزن. واقعا یعنی به صبحم نرسیده، این سر میز صبحانه افتاد تو جون طرف. آقا نگوی چی نگو دیگه، تو که میدونی این طرف تو باعث شدی 3 روز بهش فشار بیاد، 3 روز بهش حجمه وارد بشه، بره توی رای گیری، دوستاش باش حرف نزنن درست حسابی، یه سری تحویلش نگیرن، تو اینو انداختی توی یه دونه چالشی، باز پاشی بری گفتم سروش حرف نزن. آقا عزیز من نگو، نظرات توی چیزی رو نگو. الانم با خودم خیلی درگیرم، خیلی، یعنی توی هر لحظه به خودم میگم که تو باید ساحل اینو حذف کنی، چون این آدم فوق العاده دروه، نه به خاطر خودت، چون امروز این کارو با روز قبل با محسن کرد، الان با تو کرد، واسه خودش تیم جمع کرده، خودشو محبوب دلها میکنه، یه جاهایی با مظلوم نمایی، فردا با یکی دیگه میکنه و این آدم اصلا لیاقت این که بخواد به جای خوبی برسه نداره.
احساس میکنم سروش یکم داره زیاده روی میکنه و خیلی هی جمله رو تکرار میکنه و واقعا من از این موضوع ناراحتم و ساحل حق داره که ناراحت بشه و عصبانی بشه از دستش، به خاطر اینکه یه جمله‌ای داره تکرار میشه که من رأیم تویی، من تو رو اینطوریم، من این حس رو نگرفتم، این اتفاق نیفتاده. خب میتونه یه جور دیگه بیان بشه که اون طرف ناراحت نشه از سر میز پاشه بره. حالا الان که اومدیم تو ساحل، نظر واقعی یا سحر از ته دل دارم میگم در مورد ساحل چیه؟ واقعا خیلی دوستش دارم، خیلی دختر خفنیه، ولی اصلا نمیدونم یه همون داستان چشم آدم هست دیگه، نمیتونم باهاش صاف باشم. فکر نمی چون مثلا تایپاتون با هم فرق میکنه اینطوریه؟ نه اصلا. مگه الناز تایپ شما یکیه؟ تایپش فرق میکنه. آخه الناز واقعا مثلا قلبا اینا مثلا آدمیه که دوست نداره به کسی آسیب برسونه یا هر چیزی. نمیگم ساحل اینطوریه، ساحل هم اینطوری نیستش. ازت فکر نمی‌کنی اگه محسن اینجا نشست بود بهت میگفت تو با من وسط با اونا وسط بازی که در حالی که با من بسته بودی. من ببین طرفدار محسن نیستم، محسنم به من بدی کرد. ازت دارم یه سوال میخوام جای خودم. به نظر تو محسن اگه اینجا بود بهش میگفت داش اونی که وسط بازی کرده به نظر من تویی که اومدی به من با من این سری قول قرار گذاشتی، رفتی یه سریای دیگر راضی نگه داری، به من نگو. نظرت در مورد این موضوع چیه؟ من نظرم راجع به این موضوع خیلی گفتم. در این که به محسن چه بیادبی بهت کرد، خیلی واقعا کار اشتباهی کرد. من هر کار زشتی رو میگم زشته، هر کار بده. من سوال دارم، میخوام بدونم که اگر مثلا برگرده بهت بگه که محسن این سوال ازت میپرسید، یا من که الان مثلا دوستتم اینجا تو این ویلا ازت بخوام دارم اینو میبینم، احساس میکنم که شما به خاطر این که بیایی وسط بازی بکنی، نه این ور باشی نه اون ور، رفتی یه جای خودت رو به روزا ثابت کنی، یا بیا به یه سری دیگه بگی که من این کارو اگه کردم فردا دیدی من کاری نبودم و اون بوده، چون اونم در جریان نبودش. این فکر نمی‌کنی اینجوری به نظر بیاد؟ من اینو خیلی توضیح دادم، بازم میگم چون پرسیدی. من وقتی که رفتم، من اصلا در مورد این موضوع چون نشینم دوست دارم بشنوم، و چون الان صحبت کردی و منم اصلا باور کن صحبتایی که میکنم باید میگم، چون تو دارم میدونی تو رو چطوری میبینم. دیشب هم باید صحبت کردم و تو 12 ساعت تو نتونستی اون چنان که مثلا فکر میکنم. احساس میکنم اینقدر بچه‌ای که قلب تو واضح در زبونت یکیه که هر چیزی که رو قلبت اون لحظه میاد و میای رو زبونت میگی، و این رک بودن و رو راستی تو زمانی قشنگه که کمی تجزیه تحلیل در مورد کلماتی که میخوای بگن داشته باشی. من که نمیتونم مثلا عصبی باشم. من دقیقاً داداشمی که دارم بهت میگم. یعنی من تو این آدم، تو کلاً این جمع بخوام یه نفر اصلا همین الان بگم که آقا همه ماجراها دیده شدن پوله برای این آدم، میگم تو. خب ولی نقدی که بهت دارم و دلم میخوام توضیح بگم که حرفشو بزنی. من دارم میبینم که سروش ماها روز اول یه درختی رو بهمون دادن، گفتن که شما در طی 15 روز باید برسید به اون بالا. خب به هر کدوم هم یه ابزاری دادن، ما داریم از این ابزار تا جای ممکن که میشه بهترین استفاده رو بکنیم تا برسیم به اون بالا. نمیدونم تا زمانی که برسیم اون بالا چند نفرمون بیفتن، ولی من سعی نمی‌کنم که شاخه ای رو برای کسی ببرم که بخواد اون پاشو نذاره. من دارم سعی می‌کنم شاخه ها مادامی که از طرف کسی غیر از خودمون بریده نشده بمونه سر جاش. ولی تو رو دارم میبینم که صبح که پا میشی، از نظر من دارم میبینم دنبال اینی که کدوم شاخه رو بتونی ببری که کسی اشتباهی روش پا نذاره. تو داری پایین راه نگاه میکنی، من ولی همش من بالا راه نگاه بکنم. اگر دو تا این تفکر کنار هم به قول تو میشه به بالا دارم بعد توضیح میدم که میگم چون ما روز اول اومدیم با هم یه صحبتی کردیم، این وسط بازی کردن زمانی میتونه باشه که ما اینجا گزینه برای چیز نداشته باشیم. ما اینجا ابزاری هستش که ما درش دخیل نیستیم، اتاق خزانه که اینها ما رو به بازی خواهند گرفت. من نمیتونم بیام از هومن چیزی بسازم. من چیز بدی ببینم میگم، من فقط از تو چیز بدی ندیدم، من در مورد هر چیزی چیز بدی ببینم میام میگم. اگه هم میام در دیشب اومدی صحبت کردی جوابتو دادم. من دوستم هم الان دوباره صحبت کنم در موردش
که تو مثلا هی میخوام نکات منفی تو یادت بیارم، بهت گفتم 24 ساعت ساکت باش، ولی تو حتی 12 ساعت هم نتونستی. چرا؟ نه نمیگم ساکت، نمیگم باید، گوش کن، میدونی چرا میگم بذار یه ذره آرامش بگیری درون خودت، یکم با خود فکر کن، یه ذره تو چیز باش. شاید ما 7-8 ساعت دیگه سروش تو یه دونه چالشی قرار بگیریم که تو دیگه اینجا باشی قربانی یه شخص دیگه که من باید برم اون تو یه کار تصمیم در نظر تو بگیرم، اون موقع تو هم بشینی باگ ماجرا رو پیدا کنی. تنها تعریفی که ازت دارم بی‌شخصیته. تو خیلی آدم بی‌شخصیتی، ببخشید رو به تو دارم تو خیلی آدم بی‌شخصیتی هستی که با میسته سر میز میگی من حاضر نیستم بغل یه نفر توی یک کات دیدشم، من 100 سال سیاه اگر توی این برنامه نبودم حاضر نبودم با تو سر یه میز بشینم. که تو اینقدر بی شخصیت و بی تربیت هستی که میتونی آدما رو اینقدر راحت قضاوت کنی، راحت بهشون انگ بزنی، باهاشون بی ادبی کنی. من اگر یه آروم باش عزیزم، آروم. معلوم از نظر من تو حرکتات به این صحبت پیروز، من کارهایی که شما کردی حتی به غلط یا درست خواستن من مشکل اون رو ندیدم، ولی تو داری یه چیزی رو انجام میدی که کار خودت در برابر اون خیلی بزرگتر بود. وقتی بچه‌ها در مورد بهت دیشب یه چیزی گفتم، اگر سر این میز 2 نفر مثل خودت نگاهشون بود اینجا نشسته بودن، دیشب اونجا میتونستن خیلی راحت یه جوری بنشونن سر جا که دیگه رأی هم فردا بگیری. آروم باش. اصلا تو در اصلا تو کی این اجازه رو به تو داده؟ اصلا این فکت نمیتونه باشه که تو بیای بگی که ببین طرف وقتی پدرش فوت شده راجع به این قضیه صحبت میکنه. معلومه که تقصیر منه که میام یه آدمی که معلوم نیست کجا بلند شده پشت اومده نشسته جلوم و فکر میکنم ما رو اینقدر از خودش عزیز دونسته یا اصلا بهمون اعتماد کرده و یه رازشو گفته و منم در خودم میبینم که میگم که خب به عنوان صمیمیتی که واسمون ایجاد شده منم میام میشینم یه 2 تا حرف زندگیمو این وسط میزنم و تو به چه حقی نه ببین اصلا تقصیر منه. من نباید بشینم در مورد زندگیم صحبت کنم، منم باید سیخ بیام بشینم بگم من خیلی آدم خوبیم، من هیچ کی نمیدم، من عاشق همم، تو رو خدا بذارید من اینجا با همتون مهربونی کنم. عزیزم ببین ما اونجا که اومدن گفتن 2 تا راست بگو 3 تا دروغ بگو، خب من برگشتم خودم یه چیزی گفتم که وقتی داشتم تعریفش میکردم دست و پام میلرزید، به خاطر اینکه من بهتم گفتم خانواده من انقدر با هم دیگه اوکی ان محترمن و اینا. چرا مامان من اینو ببینه که دختری چه حرفی تو زدی وقتی میدونی که ما بچگی عاشقم؟ چرا این حرفو میزنم؟ چون بازی قشنگ شه تو بتونی حدس بزنی کدوم راسته کدوم دروغه نسبت به شخص من. تا حالا به ولای علی هیچ کدوم از این بچه‌ها سوال کن، خودت هیچ کس رو نیومدم همسو کنم. زمانی که اون روز صحبت شده بود خودت اومدی با من صحبت کردی، به تو چه اکتی نشوندم به تمام بچه‌ها. سحر که تو فکر می‌کنی اینقدر به من لطف داره و میگه هی به من مثل خواهر کوچیکم میاد، اومد به من 3 بار گفت ما باید امشب ساحل بندازیم بیرون. گفتم سر بذار تا غروب باید فکر کنم. بس فکر نکن که من دارم با کسی خاصی با سبک دیگه صحبت میکنم، با تو هم دارم صحبت میکنم. من خودم تصمیم میگیرم برای خودم. مگه من تو شوخی دارم؟ مگه من اسم تو رو میارم؟ بیا بریم. نه نمیخوام بهش بگم، مثلا من دیگه با این آدم یک کلمه مراوده نخواهم داشت، اصلا در حدی نیست من با این صحبت کنم. من با همین فکتی هم که الان بهش گفتم من رأی به خروجش نمیدم. خب چون به نظر خودم منطقی نیست. یه چی بگم الان عکس چه اینجا حرفات ضد و نقیض برادر من. چرا ضد و نقیضه؟ تو برای خودت یه چیزایی تفسیر و تحلیل میکنی تو مغز خودت، بعد میگی که ویزا ضد و نقیض نیست. الان همه حرفات ضد و نقیضه. ببین خب همین ببین داستان تو قشنگ میگی من با فلانی توی قاب، من با 2 نفر روی این خب من الان میگم من با 1 نفر روی این میز اصلا روی قاب وای نمیستم. دمت گرم که میگی، خیلی مردی که میگی. چرا زشته؟ خب واقعی تو داری میگی واقعی بازی کنی. واقعی من با یکی حال میکنم با یکی حال نمیکنم. خب همینه دارم بهت میگم. تو داری میگی من دارم بهت میگم تو دیشب اینو گفتی، صبحش دوباره داری میگی یه چیز دیگه، دوباره بعدش من دارم فکت میارم میگم آقا این ذهن منو مشغول کرده، من که رأی نمیدم و من اگه اینو دارم میگم هی میام محبت میکنم، هی میام سمتش میگم اگه احساس بدی نسبت پیدا کرده من میخوام بهت نشون بدم که واقعا اشتباه کردی. اشتباه هم نکردی، من آدم بدی نیستم، دلم نمیخواد از من دلگیر باشی. بابا ولم کن. تو کی هستی من خودم به تو ثابت
ثابت کنم. یه دقیقه چیزی بهت بگم. آدم ازش اصلا نیازی ندارم من به این خودم ثابت کنم. گوش کن. آدم ازش میترسه. دروغه شما. من ازش میترسم. بعد مسعود میگه وسط باز. من چون آدمی هستم که کلا میترسم، نمیتونم آدما رو تشخیص بدم. من ازش میترسم. یه جایی خب ممکنه واقعا تو شخصیتش باشه، ممکنه که استراتژی داشته باشه که من هنوز نمیتونم یه ذره تبسمو بهش فکر بکنم که واقعا داره الان این حرکت رو برای چی میزنه. اولین روزا بهش نسبت این شکلی نداشتم، ولی مثلا یه تو اتاق دخترها در مورد سروش یه سری نظریه میده به ساحل، انگار مثلا سرنخ میده که تو خب میتونی وایبشو بگیری و مثلا باش اوکی نباشی، دلیلی نداره اینطوری باشه و این داستانا آره ناراحتت کرده و از این حرفا. بعد میاد بیرون کل خوش اخلاق و کوله با سروش، مثلا میدونی انگار مثلا میاد تو اتاق یه چیزی میگه به ماها، یا مثلا یه جوی میده، یه سرنخی میده، یه حرفی میده، بعد مثلا میاد بیرون ولی مثلا با همه مهربون و خوشرفتاره. حالا نمیدونم نظرشو میده فقط یا یه استراتژی داره که یه پس زمینه‌ای تو ذهن هر کدوم از ما ایجاد بکنه. شما چرا نمیخوای یکم بری آدما رو به جای اینکه از طریق اتک بشناسی از طریق نزدیک شدن بشناسی؟ میخوام مثالش رو بعد بزنم. شما شبی که اینجا اومدیم اینجا اتفاقی که شما افتاد، شما داشتی ساحل رو خب ناخواسته هضم می‌کردی. من میخوام خوب نگاه کنم. اوکی، ساحل هم تمام مسئله رو فهمید، نه تنها به شما رأی نداد، از فرداشم رو ساحل، من جای ساحل بودم اونجا بهت رأی میدادم. دمش گرم. نداد. من دارم میگم خب تو اصلا نمیخوای بیای از یه دید این عینکی که همش میخوای به دیگران اتک بزنی، اکشنشو ببینی، برداری بری با طرف رفیق بشی. تو اصلا رفتی با من دارم باهاش صحبت میکنم، رفاقتی دارم. خب من دارم اینو میگم رفاقتی مشکلشو نگو. از این میخوام یه چیز دیگه رو ترای کن. نظر من میدونی بعد چی ترسید؟ از این ترسید که من دروغ همه رو بلا استثنا درست حد زدم، حقیقت همه رو درست حد زدم. پیش خودش برگشت گفت خب این میتونه جلوتر بازی کردن منو حدس بزنه. ترسید. این آدم ترسوه و بابت این ترس خودش حاضر همه رو. بعد میاد شب میشینه اونجا وقتی دوربین نیست میگه جلوی من علنا میدونه من اونجا من خسته شدم، من دیگه میخوام اینجا برم، من دیگه تحمل اینجا رو ندارم، از اینجا خستم، من اینجا واسه من خسته کننده است، من اصلا فکر نمی‌کردم اینجا جور بشه. تو داری منو تحریک میکنی. من میترسم واقعا، از بچه‌ها میترسم چون نمیدونم. بعد صبح میام مثلا میگم بچه کسی فندک داره، بفرمایید ساحل جون وردار، تو ساحل جون وردار. بعد میشه دیشب بغض کردی فلان شدی واسه من، جهنم که به چشم تو از سیاه شدم. من مثلا میخوام به چشم یه آدمی مثل تو نیام. ببین تو هر روز یه پلنی میچینی، اعصابا رو به هم میریزی، آدما رو به جون همدیگه میندازی، از اون آب گلالود ماهی میگیری و خودتو یه ادای یک انسان متفکر در میاری و میشینی هی هم میگی من احساساتی ام، دارم سعی میکنم با منطق پیش برم. به من چه که تو داری سعی میکنی اون چیزی که نیستی باشی، حداقل اون چیزی که هستی باش. شما پادشاه باشی به ترتیب به بچه‌ها چه پست و مقامی میدی؟ ندارن، چون زمانی که پدرشون فوت شد همه چی رو داد دست من. یعنی شما من میگم آقای هومن، وزیر دارایی، وزیر اعظم، وزیر جنگ. صبح پا میشه به عنوان وزیر جنگ، میاد پیش شما میگه سلطانم، میگه بله امروز حال کردیم یک اقلیمی را بزنیم. آقای سلطان میگه چرا؟ احساس میکنیم آنها به ما اتک نمیزنن، از ما بزنیم. لهشون کن. جنگ سحر رو میذاریم چی؟ سروش جنگ بعد اومدی. چرا اینو گفت؟ وزیر جنگ من. نه چرا اینو گفت؟ همشون میجنگن. اتکیه دیگه، کلا تو کار اتک. الان یه چیزی تو سرت هست. ترکش حرکت قبلی که کرده هر من در نیومده. تو هنوز خورده ها رو من دارم با شیشه ها رو حتی من سعی میکنم تو رو تو ذهنم هی چیز کنم، خودم رو سعی میکنم با تو اوکی کنم، تو هی هر دفعه میکنی تو چشم من. من الان خیلی روی ساحل زومم،
به این دلیل که خیلی زود رنجه. ساحل هی داره هر لحظه از خودش یه شخصیت نشون میده. تو اتاق دخترها یه شخصیت نشون میده، پشت کامرا یه شخصیت نشون میده، تو صحبت‌های 2 نفره یه شخصیت نشون میده و تو وقتی که ما 5 تا دختر هستیم توی یک اتاق چه دلیلی داره دست تبسم رو بگیری ببری تو دستشویی یواشکی صحبت بکنی؟ امشب هم باز دوباره بهش میگیم، ما صبح گفتیم دوباره هم میگیم. تو 2 تا حقیقت و یه دروغ. خب ساحل چی گفت؟ انقدر اون اکت برادرم فوت کرده رو خوب بازی کرد. ببین من اصلا موقع بدنم من گفتم اگه بگم برادرم ناراحت میشه. من مطمئن بودم که مثلا واقعا همچین سکانسی هست و گفتم خب مثلا مشاوره حقوقی نبوده، دروغه. تنها حرفی که محسن موقع رفتنش زد درستش این بود که گفت گریه فیک آدما رو توجه بهش نکنید. ولی با بغض ساحل مثلا اونجا بغضم آره. ولی گفتم چرا؟ مثلا ساحل هم دیدی بهش 2 بارم تو جمع گفتم مثلا ساحل تو که گفتی من گریه نمی‌کنم، قویم. قوی باش فلان و اینا، ولی چون داشت رعیا رو برمیگردون نتیزم نسبت به خودش. خب به نظر من قشنگش اینه تو واقعا احساسی هستی همون خودتو نشون بدی، نه یه شخصیتی از خودت به سروش نشون دادی، من یه شخصیت دیگه از خودم به سروش نشون دادم. تو نمیتونی توقع داشته باشی اونجوری که سروش با منه با تو باشه. آفرین. تو چرا باید جوری برخورد کنی که مثلا اون حس دوست داشتنه و اینا توی کسی از بین بره نسبت به تو؟ این آدم داره بازی روانی با من را میندازه. چرا؟ چون از هی دانستاب داره یک مسائلی رو که من سعی میکنم واسش هی درستش کنم، هی بهش توضیح بدم که اصلا ربطی به اون نداشت. حرفی که بازارم کلی بود. آقا اگه قراره یه قشری از جامعه هم از من ناراحت بشه، به اون قشر مربوطه. توی به عنوان یک شخص از من یه چیزی ناراحت شدی. همون حسی که الان من به ساحل دارم سروش هم داره. من با سروش صحبت کردم، یه چیزی درونش دیده دیگه که شاید بقیه ندیده باشن. قطعا که همه هم دیدن، فقط هی دارن مراعات میکنن. به خدا من میترسم حرف بزنم بیاد بگه چون این حرفو زدی. تو حرفی میزنی بالاخره یه عده‌ای ازت ناراحت میشن. فقط امیدوارم عکس اینا به من ثابت بشه. بعد اونجایی که سروش پاشوتش می‌خواستش برگشت گفت 2 نفر رو روشون خیلی زومم. آره. من یه لحظه استرس منو گرفت چون دوستش دارم. گفتم نکنه یه موقع یکی در مورد من چیزی گفته به این یا فلان مثلا این، چون الان احساس میکنم سروش تقریبا با همه اوکی باشه. سروش من داشتم باهاش صحبت میکردم، مثلا به من برگشت گفتش که آقا من اصلا تو تنها کسی هستی که مثلا نمیتونم تو این جمع اگه بخوامم نمیتونم اصلا با تو دعوا بکنم. چرا اینقدر استرس داری؟ چون اون شبم اینقدر فکر میکرد حجم آروشه یا هر چیز دیگه ای، چون خودش در درون خودش میدونه که بهش میاد این کارا رو بکنه و میدونه که ممکنه همه بهش شک کنن. تا یه بحث اینجوری میشه من به رأی ندادم من فلان نکردم، هی داره خودشو توجیه میکنه. خودشون تو سر خودشون یه سناریو میچینن، بعضی وقتی انجامش نمیدن میگن ما که نکن. داداش منت سر من نیست تو این کارو نکرد. 3 روز میگی من می‌خواستم کنم، می‌خواستم می‌کردم. خب به من چه؟ کسی که ببین به خودش شک داره به خودش میگیره. میگن یه فوشو بنداز وسط یارو خودش صاحبش برش می‌داره، همینه. چرا اینا وقتی یه چیزی میشه سری اولین نفرا توجه کن واکنش ایناست. چون خودشون به خودشون شک دارن، سری یه چیزی رو برمی‌دارن. تو اگه به خودت شک نداری چرا اصلا به برمیخوره؟ مثلا خودت مطمئنی دیگه. واسه خودت مثلا تو خونه دوستتو ازش انتخاب نمی‌کنی یا مثلا با اون آدم چیز نیستی، دلیل نمیشه اینجا فکت جمعیش کنی بخوای طرفو خراب کنی تو جمع. ساحل هی حرکتایی میزنه، هی منو بالا پایین میکنه نسبت به خودش. نمیدونم بهش اعتماد بکنم یا بهش اعتماد نکنم. من که میگم نه. واسه همین الان فقط دارم براندازش میکنم. تمام کلماتش، تمام رفتارش، به قول تو همون جایی که برگشتش گفتش با بغض تعریف کرد. من 1 ساعت داشتم با خودم فکر میکردم خدایا من چی بگم. شاید سریخته تو رو آقا اصلا دوست داشته باشم، ولی نمیام اینجا بگم چون موهاش زرده پسر چرا باید موهاش زرد باشه. به نظر من این فکت داره ادا در میاره، میخواد خودش رو توی این برنامه خاص نشون بده، فالوور بگیره. پس به نظر من تو حذفی. تو به نظر من آدم قابل اطمینان نیستی. چند بار مثلا مسعود با این که مثلا دیدش محسن چه رفتارایی کردش، ولی بازم دمش گرم. صبح بیدار میشه میگه دلم واسه رفیقم خیلی تنگ شده، رفیقمو خیلی دوست دارم. یا مثلا بچه‌ها همه تو اتاق دیشب میگن بچه‌ها محسن رو لاکار دادن. من هیچی دیشب نگفتم. گفتم بذار اینا برن. من هی دارم تکرار میکنم میگم شما بریم تو موقعیت من قرار بگیرین، برین اونجا باشین ببینم شما چی کار میکنین. بعد باز دوباره میاد مثلا میشینه اونجا میگه دیشب بچه‌ها محسن رو لاکار دادن. من محسن رو لاکار ندادم. محسن اونجا میتونست خودش رو حذف بکنه، نکرد. منو امیرحسین رو انتخاب کرد. ولی من رفتم اونجا
اصلا تو هم ساحل انتخاب کردم. محسن باشه. شب محسن به همسر من بی‌احترامی کرد. من نظرم رو عوض کردم، رأی دادم به محسن و هیچ عذاب وجدانی نسبت به این قضیه ندارم، به خاطر اینکه همه معذرت خواهی کرد به جز من. عزیزم اون رفت و دیگه جای دفاع از خودش نداره. این میدونست که مونده و میتونه از خودش دفاع کنه. یک دوم از این که بازی رو که شروع کرد. محسن اول با استراتژی اومده بود اینجا با ما بازی کنه. آره بعدم میگفت من منتی نباشه تو رسما امیرحسین رأی دادی میگه منتی نباشه، ولی حداقل ببین سروش انقدر مردش بود که بره تو خودش. شب دوم وقتی که خودشو در معرض داستان دید ریخت روی محسن، بازی روانی با محسن شروع کرد و محسن با عصبانیت کامل وایساد سر اون رفتاری که محسن سیاه شد و حتی موقع رفتنش هم نتونست خودشو کنترل کنه. موقع غرق شدن ببین یه دقیقه واسه حرفم تموم شد. موقع غرق شدن چنگ زد به بدترین حالت ممکن. نمیگم محسن کارو میگه، به بدترین حالت ممکن، ولی از شدت فشاری که روش بود نتونست درست تصمیم بگیره. یهویی سعی کرد اون شکلی از خودش دفاع کنه. سروش واقعا خیلی کار خوبی کرد که گفت. محسن شوک شد، اصلا نمیدونست میخواد در حذف شه. حالتی که من قرار بود من حذف بشم یهویی اون همه چی برگشت رو سر میز. کلا فکر خودش بود. به خاطر خودشو کاری ندارم، شرایط چجوری چیده شد. شاید اگر با هم میرفتم با روز صحبت میکردم اون حالش بد نمیشد. اگر من برم تو خزانه چه تصمیمی خواهم گرفت؟ من تو موقعیت تو بودم 100% خودم رو حذف کردم. من به امیررضا گفتم منو حذف کن، امیررضا گفت نه تو منو حذف کن، ولی نذاشتن ما این کارو بکنیم. من اگر جای اولیا بودم که قطعا همون تصمیم احتمالاً میگرفتم. من متوجه شدم استراتژی این آدم اینه، فردا منم برم بیرون میخواد با یه آدم دیگر رو میبره تو روی همین موضع قرارت میده، انقدر به تو فشار وارد میکنه که تو شروع کنی از خودت دفاع کردن، عصبانیت، و اون لحظه تو میشی آدم بد، تو دارک میشی و خب خیلی راحت میتونه به بقیه بگه دیدین این شکلیه. من اینو دارم میگم از روز اول همه ی حرفم اینه، میگم آقا آدما با اکتاشون با رفتاراشون متوجه میشی که چیان. آقا هر چی اینا دیر میکنن من بیشتر حواسم میشه. استرس بیشتر میشه. تور تفریحی هم اگر بود 1 ساعتی 2 ساعتی، آخه الان از 6 ساعت صبح زود رفتن سر بازیه داشتیم تو پاره چیز می‌کردیم. اونجا هومن خدایی دیگه خیلی داشت که شورش رو در می‌آورد. ولی میگم ریاکتاش هم عصبیه. فلان نیوسان نیست بابا، هومن بیخیال، هممون با همیم. چرا همتون توی جمع میگین همه با همیم؟ تا یه بازی میرسه، تا یه اتفاق میفته، اون وقت آفرین سر پول میشه همتون یه چیز دیگه میشین. به وقتش هم من گفتم بهتون بچه واقعا هم اصلا ما اومدیم اینجا بازی کنیم. روزا من اومدم اینجا که هر چیزی که میخوام رو بروز بدم و اگه قرار باشه بازی بکنم فیک میشه. خب دیگه به چه دردی میخوره؟ ببین ما الزامی نیست با همه خوب باشیم و همه رو راضی نگه داریم. اون کسایی که لیاقتشو دارن با ما دوست هستن و در آینده هم با ما در ارتباط هستن. ببین من اگر حرسم در میاد حرف میزنم، خب یعنی دارم واقعیتمو نشون میدم. آقا ما الان فکت داریم. این کاراکتر با آدمای دیگه خیلی فرق میکنه. خورده شیشه‌ای داره که بقیه ندارن. پس اگر پاش بیفته من حاضر نیستم که از پول بقیه کم کنم و بگم که یکی بمونه سیو بشه. بعد از لحظه ورود به این ویلا و بعد از لحظه که وارد شدم قدم اول گذاشتم زندگیم تغییر کرد. به خدا توی زندگی شخصیم هم حتی اگر بخوام بگم تو روابط شخصیم هم تاثیر گذاشت. یعنی من یه سری چیزا رو همش میپوشوندم توی زندگی شخصی خودم. اومدم اینجا آدما رو دیدم نه من تا الانم الکی داشتم میپوشوندم. مثل اینکه در کل زندگیم باید یه تغییراتی بدم. آدما اونقدر خوب و مهربون نیستن. ما الان توی بازی قرار گرفتیم، ما هممون داریم با همدیگه بازی میکنیم. ولی من سیاستمدار نیستم، نمیخوامم باشم. کوچکترین هنجار و رفتار بدی از آدما نشون دهنده اینه که باید برن. ببین اون شخصیت پشت دوربینش رو انقدر دوست دارم. آره آفرین. انقدر دوست دارم میگم کاش جلوی دوربینم همین باشه. مهربونه، خیلی مهربونه. خیلی مهربونه. من فقط یه رفتارشو اصلا واقعا دوست ندارم، این که هیچکی نمیتونه بهش کوچیک‌ترین چیزی بگه. سری بهش برمیخوره. اگه تو شخصیت داری یکی به تو چیزی میگه، ما هم شخصیت داریم. وگرنه چرا یک کلمه ما الان نمیگیم مسعود؟ کاراکتر، شخصیت، معنی صحبت کردن، مرام، معرفت ازش میباره. من یه تتویی دارم، تتو کردم جهان هستی بر شدن است. هر چیزی که اتفاق تو ذهنت بیفته و بخوای اتفاق میفته. نمیذارم کسایی که واقعا لایقش نیستن بمونن اینجا.
وقتی یک بار یه کاری رو میکنی تحت شرایط اتفاقه، 2 بار میکنی حالا میگیم باز حالا طبق الگوی قبلی رفتار کردی، و 2 3 4 5 دیگه میشه عادت و میشه بازی تو و میشه استراتژی تو. من از بچگی خودم کار کردم، زحمت کشیدم، واقعا هم یک قرون از بابام نگرفتم، تا جایی که تونستم به خانواده‌ام کمکم کردم. از این بعدش هم میتونم. نیازی به این پول ندارم، ولی نمیذارم آدمای فتنه بمونن اینجا این پول رو ببرن. پول رو شده میگیرم میدم به اون کسی که نیاز داره. دقیقاً منم میدم اصلا به همین تبسمی که واقعا دوست داره. همینه. میدم اصلا به همین تبسمی که دوست داره یک هدفی به یه هدفی رسیده باشه. ولی نمیدم به یه آدمای بیا آروم بیا خود سونا. این مرد 40 خورده ساله برمی داری من آنفالو میکنی؟ مگه ما فن توییم که بخوایم دور داشته باشیم؟ به نهار خوشمزه. اوه میزمونم چیدن. دیدی ماما من قدر بد بد میدم. به به حمایت از خانمای سرزمینم بفرمایید. وای من خیلی گشنمه. فرمایید. مرسی. جای بچه‌ها ولی واقعا اونایی که لیاقتشو دارن خالیه. من واقعیت خب اینه که بچگی خیلی سختی داشتم. مامان بابام خب خاصن با هم خیلی اوکی نبودن. ورشکست شدیم، پولشو از دست داد. اهواز به دنیا آمدم، یه چند سالی عراق زندگی کردیم. مامانم ترک عراقه. 4 دبستان اومدیم اهواز. خونه مادر بزرگم زندگی می‌کردیم. من نوه دختری بودم. اونا هم که مرد سالار و پسر دوست و کلا هیچ وقت اصلا مامان بزرگم منو اصلا دوست نداشت. یعنی اصلا کلا خانواده ما رو دوست نداشتن. واقعا مامانم خیلی مثلا میگم گریم میگیرم. مامانم خیلی مثلا به خاطر ما جنگید واقعا و همه زندگیشو گذاشت که مثلا ما بزرگ شیم. آدمی نبود که طلاق بگیره. خیلی دلم برش میسوزه. مثلا اگه بچه بودم واقعا نمیذاشتم بمونه. دلت نسوزه. الان انقدر قوی باش که پشت مادرت باشی و همه اون روزا رو جبران کنی. من همیشه میگم کسایی که تو زندگیشون خیلی سختی کشیدن یه شخصیت خیلی کاملی ازشون ساخته میشه. خب خود من بخوام از زندگی خودم بگم، من پدر مادرم توی 2 سالگی جدا شدن از هم. من پدرم تا حالا ندیدم. بچه دار نمیشم. اگه بخوام بچه دار بشم اونقدر باید قوی باشم که مسئولیتش گردن بگیرم. ولی مادر منم مثل مادر تو قشنگ میدیدم 6 صبح میرفت سر کار تا شب همش کار میکردش و حواسش همیشه به من بودش. و توی سن 13 سالگی من رفتم گفتم که دوست دارم از الان کار کنم. رفتم توی سالن شروع کردم و یه کار خیلی معمولی، شاید مثلا در حد تمیز کردن ابرو. برای بار دوم وقتی که من 13-14 سالم بود، مادر من یه ازدواج ناموفق دیگه هم داشتش که از اون 2 تا بچه داره، 2 تا داداش کوچیک دارم. واقعا حس نمی‌کنم که از پدر جداییم. انقدر همدیگه رو تو زندگی کمک می‌کنیم. اون به من به اون. واقعا بابت این همه سال ازش ممنونم، تشکر می‌کنم. پدر نداشتن و اینا تو زندگی من نبود، این شخصیت من اینجوری ساخته نمی‌شد. آفرین. به خاطر اون تربیتی که مادر من کرد به من نشون دادش که یه زن میتونه چجوری قوی باشه، چجوری میتونه تنهایی بدون یه همسر بچه خودشو بزرگ بکنه. و من دوست دارم مایه افتخارش باشم. من همینجا واقعا به سلام میرسونم، میگم خیلی دوستش دارم. قربونت برم. سلامتی مامانم. احساسی شدیم مثلا اومدیم اشغال. من خودم همینم. من یه تتو دارم که زدم که مادرم ثابت کرده پدری شد و واقعا همیشه خیلی همه جوره کمکم کرد و تنها آرزوم، نمیگم اصلا با جایزه که اصلا هیچی نیست، ولی تنها آرزوم اینه که واقعا اینقدر پیشرفت کنم، پولدار بشم که بتونم مثلا یه ماشین خوب براش بخرم یا اینکه بتونم براش خونه بخرم. مطمئن باش می‌کنی این کارو. نه بابا، نه من نه برادر دارم نه هیچ کسی دیگه. یه آدم تنهاست که تو تهران مونده و درگیر اجاره و مستاجری و نمیدونم صابخونه و این داستاناست. دوست دارم برایش خونه بخرم واقعا که یه سرپناه واسش باشه. واقعا فقط دوست دارم که امیدوارم به آرزوام بمونه، بتونیم مثلا واقعا به اون هدفایی که داریم برسیم. چون من نمیدونستم داستان زندگی واقعا لایقش هستی. همه مادرایی که توی ایران توی هر جای دنیا هستن، مادر واقعا یه حس خدا بودن به من میده. من واقعا خاکی پای همه مامانا هستم. الان من اعتقاد دارم به این که مثلا
من اعتقاد دارم یه بچه‌ای که به دنیا میاد باید از بچگی روی استعدادش کار بشه. خب و چون من زندگی خیلی سختی داشتم و مادرم نمیتونست اونقدر هزینه کنه که من عاشق موسیقی بودم از بچگیم. خب ولی هیچ وقت سراغ موسیقی رفتم سر راحت ترین کاری، چون یه حس خیلی هنری دارم. هر چیزی باشه، نقاشی باشه، نمیدونم کارهای هنری باشه، خیلی راحت میگیرم و یاد میگیرم و کارشو انجام میدم. خب الان من رو 2 تا داداشام قشنگ دارم سرمایه گذاری میکنم و 2 تاشون رو میفرستم فوتبال به صورت حرفه‌ای. یعنی میگم که اون درستون شاید 50% مهم باشه، ولی اون که یه رشته توش داشته باشین بتونین موفق بشین خیلی قشنگه. مثلا یه پسر بچه شاید 10-12 ساله باشه، ولی من حتی اجازه نمیدم پفک بخوره. میگم حق نداری پفک بخوری. آره امیرحسین خیلی داره کمکشون میکنه. همین الان با اینکه 12 سالشه توی یه تیم 3 ساله باهاش قرارداد بستن به خاطر اینکه من 5-6 سالگی فرستادمش فوتبال. اون یکی هم 6 سالشه، اونم از الان فرستادم فوتبال. انقدر استعداد دارن و من دوست دارم کمبودایی که خودم توی زندگیم داشتم واقعا واسه اونا جبران میکنم. سورپرایز. الان اصل میاد میگه میخوایم امشب تو شام بدیم، بعد شام 10 شام آخر. سلام چطوری؟ سلام اصل جان خوبی؟ قربونتون برم. حسابی دارید خوش میگذرونید. جای شما ما گفتیم اون برای شما. خواهش میکنم بفرمایید. مرسی. شما نمی‌شینی؟ سلامتی. بشین عزیزم راحت باش. همه چی خوب؟ عالی. مرسی واقعا واسه این روز انقدر حال خیلی دوست دارید بازم بیاین؟ هر روز. بچه‌های دیگه هم تجربهش کنم واقعا. آره. انقدر حالمون خوب شد و فرش شدیم. همتیمیاتون هستی. خیلی جاشون خالیه واقعا. خیلی آره. چه خبر؟ همه چی خوب؟ سلامتی. چی کارو کردی؟ چی داشتیم خود گریه می‌کردیم. چرا گریه؟ یه بحث بچگیامو تعریف کردیم، چون من و این فقط با هم روزا با هم توی این فضا بشینید از کلی با هم حرف زدیم. غم و غصه هاتون نه اتفاقا من حالم خوب میشه. ناراحتی اشک ذوق بود. احساساتی شدیم. استرس گرفتم دیدنت به خدا. چرا؟ نکنی ما رو آوردی خزانه جدید. ما رو آوردی حذف کنین. ما رو آوردی خزانه جدید. توضیح میدم. خب بچه‌ها این یک تفریح ساده نبود. ما اینجا یک خزانه مخفی داریم که بچه‌های ویلا ازش بی اطلاع هستن. هیچ اطلاعی راجع به این خزانمون ندارن. چرا من با همه خزانه ها رو برم؟ انتخاب شدی. و اینکه تفاوتی که این خزانمون با خزانه ویلا داره اینه که شما تک به تک وارد خزانه بشید. سیکرت برای خودتون نگه دارید که حتی به طرف مقابلت نگی یا به بچه‌های ویلا. نباید بگیم یا نمیتونیم بگیم؟ کاملا دست خودتون. دست خودمونه، میتونیم من بگم. انتخاب با خودتونه. حاضرید بریم؟ امیدوارم که بتونم تصمیم خوب بگم. بریم. روی فرش قرمز تمام مار شو میشه وسوسه میکشه تو رو